امروز یه پادکست خیلی ویژه داریم با 2 نفر. یکیشون فکر کنم جوان‌ترین مهمونیه که تا حالا تو پادکست داشتیم که حنان است و نفر بعدی هم سعیدو داریم. سعید روبی کمپو راه اندازی کرده. کسایی که ما داریم باشون کار میکنیم اصطلاحاً کمتر بهره‌مندن میگه. کمتر بهره‌مند از نگاه سعید و روبی کمپ کسایی هستن که به صورت اقتصادی، جغرافیایی، فرهنگی و اجتماعی کمتر بهره‌مند حساب میشن. درسته که تو روستا زندگی میکنی فعلا، ولی الان دیگه تجربه ها لزوما به صورت فیزیکی نیستن. یه سری تجربه ها آنلاین میتونی داشته باشی. بذار از زبان خود حنانه بشنویم که چرا اصلا داریم با حنانه صحبت میکنیم. من حنانم، جدیداً خودم 15 ساله معرفی میکنم. در استان سیستان بلوچستان زندگی میکنم. از معرفی روبی کمپم بخوام بگم، من الان فارغ التحصیل دوره دومم و در مدیریت نقش دارم. مهمترین مهارتی که نوجوان باید یاد بگیره همون ذهنیت هستش که آقا قراره که تا آخر دنیا من باید یاد بگیرم. حالا کاری که تو داری میکنی رو ما عملاً توی شرکت و استارتاپ زدن میکنیم. کار ما با انیبل کردن بقیه آدماست. واقعا نوجوان‌ها نیاز دارن که آقا خودشون رو بشناسن، بدونن که دنیا چه ابعادی داره و تصمیم بهتری برای آیندهشون بگیرن. من فکر میکنم کسی که 1 ماه هم توی روبی کمپ با بقیه فرق میکنه، حالا به خاطر اون سیستمی که توش قرار میگیره، توی همون مدت کوتاهی هم که توی روبی کمپ بودن میتونن که توی اون استان تاثیر بذارن و شاید توی کل ایران یه تاثیر بزرگ بذاره روبی کمپ. من واقعا ما میشم بالا از سر برمی‌دارم، براتون دست میزنم، براتون آرزوی موفقیت میکنم و امیدوارم که آدمایی هم که گوش دادن به هر نوبه‌ای که میتونه حتی با شیر کردن یه استوری کوتاه ازتون حمایت بکنه. خب بچه‌ها امروز یه پادکست خیلی ویژه داریم با 2 نفر از بچه‌هایی که من افتخار آشناییشون از قبل داشتم. یکیشون فکر کنم جوان‌ترین مهمونیه که تا حالا تو پادکست داشتیم که حنان است و نفر بعدی هم سعیدو داریم که سعید روبی کمپو راه اندازی کرده و من چندین بار تا حالا تو استوری‌های اینستاگرام راجبش صحبت کردم که حالا توی این پادکست می‌خوایم با هر دوشون آشنا بشیم. ما ارتباط خیلی پیچیده‌ای هم برقرار کردیم با سیستان بلوچستان. حالا امیدوارم که کیفیت این پادکست اوکی در بیاد. علی خیلی زحمت کشیده که تونسته این ارتباط رو با ما برقرار بکنه. سعید هم پیشمونه. سعید تو چطوری؟ سعید هم که نیویورک، درسته؟ من نیویورکم، حالم عالیه، خیلی خوشحالم که اینجا هستم. سهیل دمتم گرم بابت دعوت و اگه هوا آفتابی بود بهترم میشد ولی خوبم. دمت گرم. هر دوتون مشتی هستین. حالا علی هم اینجاست، یه سلامی هم به علی بکنیم. علی هم پرودیوسر پادکسته که کمک کرده همین ارتباطه برقرار بشه، هم اینجا حواسش هست که چیزی اشتباه نشه. سعید، به عنوان کسی که این روبی کمپو فاوندش کردی به اصطلاح و بنیانگذاریش کردی، یه مقداری از روبی کمپ بهمون میگی؟ یعنی منم خودم خیلی راستشو بخوای از جانب شنونده ها نمیپرسم، یعنی برای من هم هنوز سوالایی هست که دوست داشتم ازت بپرسم که روبی کمپ چیه و چرا. اوکی، دمتم سهیل. اول سلام. من میتونم بگم طبعا داری میپرسه که داستان روبی کمپ چی هستش، از کجا شروع شده، اصلا چرا شروع شده، اصلا چرا این سن و بعد چرا همچین ساختاری دیگه. این داستان روبی کمپ یه مقدار شخصی هستش، یعنی با موضوع شخصی شروع شده. من متولد یه روستایی هستم به اسم گلینقایه. حالا تلاشم به نظر نکن که تلفظش بکنی سخته، ولی ببین آذربایجان شرقی نزدیکی مثل مرز ایران و آذربایجانه. خب ما یه 120 تا پسر بودیم توی کلاس اول ابتدایی که از اون 120 تا پسر هم یه 4-5 تامون یا 7-8 تامون به دانشگاه رسیدیم. یعنی مثلا عکس اول ابتدایی رو من دارم، مثلا دوم بعد نگاه میکنم اینطور میگم که آقا اینا الان کجا هستن و خیلی هاشون خوب از من باهوشتر بودن یا حتی به اندازی من باهوش بودن. و اون زمان که من توی روستا بودم و دانشگاه قبول شده بودم اینطور بودم که اوکی من باهوشم، من موفقم، یا ابزرویشنه. بعدش الان که دارم نگاه میکنم نه، اصلا از این خبرها نیستش. تنها تفاوتی که داشتیم من خوش شانسه بودم، به علاوه خوش شانس از این بابت که من یه دایی داشتم اون استاد دانشگاه بود. خیلی رندوم، نمیدونم که چه شکلی اون استاد دانشگاه بود، خیلی رندوم. و این تابستون و عید میومد یکم تو تهران هم استاد دانشگاه بود، یکم در مورد دنیا میگفت، در مورد اینترنت میگفت، خودش هم خیلی نمیدونست مثلا در مورد اینترنت. و این یه دریچه‌ای بود، دریچه من بود به دنیا. خب و من اینطور بودم که آقا من میخوام از این روستا برم بیرون، گفتم مثل دایی بشم اینها.
اینجا رو داشته باش. این اون قسمت پرسونال هستش. من که اومدم آمریکا 2016 اومدم آمریکا، بعد به عقب که نگاه می‌کردم که دلیل پیدا بکنم چرا من و اونها نه، دلیل احتمالاً توی باور خیلی از آدم‌ها این هستش که کمبود امکانات دیگه، که آقا امکانات تو روستا نیستش بعضی. ولی این جواب کاملا نادرسته از نگاه من. تنها تفاوت و بزرگترین تفاوتی که وجود داره بین آدم‌هایی که کمتر بهره‌مند هستن این هستش که مثلا یه بچه روستایی، من جمله خود من، وقتی که از مدرسه برمیگشتیم مثلا یه سری کتاب بود دورش کش بود، کیفم نبود، قشنگ دورش کش بود، من مینداختیم یه گوشه از خونه. بعد حالا یه سری تسکام داشتیم، مثلا من باید گوسفندا رو ببرم مثلا تا این روستا، هر چیزی، هر کسی یه کاری داشت، بیکار نبودیم، به عنوان عضوی از خانواده یه تسکی داشتیم. حالا این رو مقایسه بکن با یه دونه دانش آموزی که داره توی تهران بزرگ میشه. خب از مدرسه که تمام میشه، یه کلاسای فوق برنامه داره که بعد از ظهر باید بره، از جلوی مثلا دانشگاه تهران یه بار رد شده، از جلوی کتاب فروشی رد شده، یه عمویی داره که مثلا توی فلان شرکت کار میکنه، یه مثلا عمویی داره شاید توی بیرون از کشور مثلا با خودش که میاد از دانشگاه هاروارد کار پستالی بهش. ببین اینجا دو تا دنیای متفاوت داره شکل میگیره. یعنی قبل از اینکه اصلا اینها وارد زمین بازی بشن نتیجه بازی مشخصه. خب اصطلاحاً اون کسی که توی روستای شرایط کمتر بهره‌مند بزرگ میشه دوچار آنان میشه، نمیدونه که نمیدونه، و چون نمیدونه که نمیدونه حتی براش تلاش هم نمیکنه، اصلا براش هدف گذاری نمیکنه. و فقط این یه نفر نیست، مثلا اون دانش آموزه نیست، این یه کالچره، مثلا خانواده در کل نمیدونن که چی به چیه، روستا نمیدونن که چی به چیه. و تو بهترین کاری که میتونه بکنی این هستش که این فکره رو خب بشکنی. اون فکری که دختر من نمیتونه وکیل بشه، اون فکری که دختر من نمیتونه مهندس بشه، هم مامانه داره، هم باباه داره، هم خود دختره داره، بچه داره و چیز دیگه. اگر بتونی این رو بشکنی که آقا من هم میتونم، اینجا دیگه بازی کلن عوض میشه. این دلیل ایجاد روبیکمپ هستش. خب و خصوصا که الان دیگه اینترنت وجود داره با یه لپتاپ و اینها، به نظرت که لزومی نداره که آدم‌ها توی اون فاز بمونن، توی اون فاز محرومیت بمونن. میشه اینها رو راحت شکست با یکم ترین کردن، با یکم امکانات، با یکم صحبت کردن، کوچ کردن، میشه این کارو کرد. اینجا رو داشته باش. و خب روبیکمپ قرار نبود که این فرمت این شکلی باشه. ما خیلی ارگانیک، خیلی رندوم، من با کادوی تولد سال 2019 مثلا یه ویدیو پروژکتور برای روستامو خریدم. بعد دیدم که چه باحال میشه یه کاری کرد، مثلا یه لپتاپ خریدیم، 2 تا لپتاپ خریدیم، 3 تا لپتاپ شد 4 تا لپتاپ. بعد پندمی اومد، بعد گفتم خب با این ویدیو پروژکتور و با این لپتاپا چیکار میشه کرد؟ اوکی، میشه به بچه‌ها سامر اسکول یا یه مدرسه تابستونی برنامه‌نویسی گذاشت. چون پندمی اومده بود کتابخونه هم تعطیل شد، گفتیم که خب حالا بریم آنلاینش بکنیم. اون زمانم اگه یاد باشه مثلا آنلاین بودن به این شکل نبود، یعنی می‌خواستی یه کاری بکنی کجا دور هم جمع بشیم، یعنی برای خود ما هم سخت بود که تصمیم بگیریم آنلاین شد. و اینجا دوباره تجربه زیسته من سعید داره خیلی کمک میکنه، چون من از اون روستا اومدم، میفهمم که اوکی اون زمان چیا نداشتم، یا من میتونستم بفهمم که الان تو چه پوزیشنی هستم. زبان انگلیسی ها داغون، تو میخوای کد یاد بگیری زبان انگلیسی بلد نیستی، زبان انگلیسی اینطوری اضافه شد. بعد دوباره اون زمانم که من تو روستا بودم، اون سوالهای شخصی و فردی که داری از کی میخوای بپرسی، لیدرلی هیچ کسی نیستش دیگه، مثلا مامان بابا نمیدونن، حالا معلمم خیلی نیستش، مشاوری هم وجود نداره و اینها. بعد آدمی میشی که وقتی که بزرگ شدی دوباره باید بری حالا روی این موضوعات و مشکلات زمان بذاری، درسته؟ و خب لزومی هم نداره. بعد ما شروع کردیم کلاس‌های توسعه فردی رو به خاطر همین اضافه کردیم، کلاس‌های توسعه فردی رو اضافه کردیم به علاوه مشاورهای فردی، یعنی مثلا موضوعی که من شخصی دارم میرم پیش مشاور، یه سری تاپیک هام به صورت ورکشاپ برگزار میشه. اینطور اومدیم جلو. بعدش رشته ها اضافه شدن، رشته ها بر حسب این اضافه شدن که توی بازار، توی مارکت چه چیزی نیازه، و تهش به اینجا رسیدیم که اوکی همه اینها رو بچه‌ها بلدن، مثلا زبان انگلیسی خب بلدن، سافت اسکیل هم بلدن، هارد اسکیل هم بلدن. حالا چه شکلی میتونن تاثیر بذارن روی اون جامعه کوچولویی که دارن؟ مثلا ببین تو یه نوجوانی داری، خب یه روستا رو تصور کن، یه نوجوانی داری، این هم بهش یاد دادی.
اتفاقی که میفته اون نوجوانه اصطلاحاً از اون دنیای کوچولوی خودش جدا میشه و آیزولیت میشه و الان تو باید مسئول این هستی که ری اینتگریتش بکنی، دوباره برگردونی به اون جامعه. و اینجا هستش که ما با یاد دادن کارآفرینی یا لیدرشپ یه نوجوانی پرورش داده میشه که الان میتونه برگرده توی اون جامعه کوچیکش، به همسن و سالاش یا به اونجا که داره زندگی میکنه تاثیر مثبت بذاره، حتی لیدش هم بکنه. با ما یه لیدره، یعنی یه نوجوان کوچولویه ولی خب فکرشون بزرگتره، میتونه لیدم بکنه. این ساختار روی کمپ تقریبا خب از کجا شروع شده، چه اتفاقی داره میفته و چه ویژنی ما داریم دنبال میکنیم. اگه سوالی دارید بپرس، ولی خب اگه منو ول کنیم احتمال ادامه میدم چون جزئیات زیاد داره روی کمپ. یعنی ویژنی که من توی ذهنم دارم، دورنمایی که دارم میبینم، تاثیرگذاری که مثلا به فکرم هستش، جزئیات زیاد داره که به نظرم باحاله که میشه صحبت کرد. اینکه بچه‌ها کجا هستن و اینها. ولی اسمش از کجا اومده؟ یعنی فکر حدس بزنم روبی کمپ از روبی کیوب اومده؟ آره حدس درسته، ولی مثلا اسمش از اینجا اومده که آقا ما می‌خواستیم اسم بذاریم، اسم پیدا نمی‌کردیم، بعدن هیچی به دلمون نمی‌شست و تاش اینطوری بودیم که آقا ما می‌خوایم چیکار بکنیم. تاش اینطوری بودیم که اوکی یه نوجوانی هست، ابعاد مختلف زندگی داره دیگه، ما می‌خوایم توی ابعاد مختلف بهش کمک بکنیم و این خیلی شبیه یه مکعب روبیکی که به هم ریخته، فقط کافیه که کمک کنه که برگرده به شکلش، منظم بشه و اینها. بعد اگه یاد باشه گفتن یه سامر کدینگ کمپ قرار بود باشه. روبیک از اینجا اومد، اون کمپ هم از اون ته اومد اون وسط، اینو خوردم بهم شد روبیک کمپ. خیلی ارگانیک، خیلی رندوم. باشم از نگاه خودمون اسمش دوست داشتنی، اسمش باحاله، به یاد میمونه و اینها، هم نگه داشتیم، همینطور داریم میره جلو. ولی اسم از اینجا میاد. عالی. بذار از زبان خود هرنه بشنویم که چرا اصلا داریم با هرنه صحبت میکنیم، ما چرا اینجا هستیم و اصلا هرنه کیه و با این سن پایینش چی کار داره میکنه و از کجاست. هرنه، برای کسی که اولین بار دارن باهات آشنا میشن یه مقداری خودتو معرفی میکنی از هر جا که دوست داری، از کجایی، چند سالته و چی کار داری میکنی؟ من هرنانم، جدیداً خودم 15 ساله معرفی میکنم اما هنوز 15 سالم نشده. شهرستان هامون در استان سیستان بلوچستان زندگی میکنم. از معرفی روبی کمپم بخوام بگم، من الان فارغ التحصیل دوره دومم. دوره اول که 4 نفر بودن، دوره دوم 8 نفر فارغ التحصیل شدن که من یکی از اونا، و دوره سومم که الان 15 نفر رو داریم فارغ التحصیل میکنیم و من یکی از فارغ التحصیلای دوره دومم. دوره سوم ما از دوره دوم اومدیم 4 نفر دانشجوها موندیم برای دوره سوم کمک کنیم در مدیریت روبی کمپ، و دوره سومم که من از تی هام و در مدیریت نقش دارم. البته 3 نفر دیگه هم هستن که بذارید اسمشون رو بگم، هستی و طلا و بصیرا. امیر حسین هم چون کنکور داره امسال نیست ولی در کل تی هست. خب ببینم وقتی میگی فارغ التحصیل شدم، تو سن 15 سالگی فارغ التحصیل از روبی کمپ شدین دیگه، از تحصیل که همچنان فارغ نشدین. روبی کمپ خودش یه تحصیل دیگه. آره ولی بعدش چی کار میکنین؟ بعد از روبی کمپ چی کار میکنین؟ ما توی روبی کمپ که اول اومدیم با برنامه‌نویسی پایه شروع کردیم، پایتون یاد گرفتیم، بعد زبان رو از همون اولش دیگه شروع کردیم. بعد ترم دوم دیگه گفتن که 3 تا رشته داریم. الان رشته ها 5 تا شده زمان ما، همین 1 سال پیشه، ولی دیگه میشه زمان ما. دیتا ساینس و طراحی وب و اندروید رو داشتیم. بعد ما اومدیم اول ترم 2 انگیزه نامه نوشتیم که ببینیم که میخوایم چه رشته‌ای بریم. من اولش خواستم برم طراحی وب، بعد خیلی هم روی مصمم بودم که من حتما میرم وب میخونم. احتمالاً دلیلش این بود که بیشتر مثلا کسایی که میشناختم طراح وب بودن و اطلاعات زیادی از اندروید و دیتا ساینس نداشتم. بعدش دیگه گفتم من که انتخابم کردم میخوام طراحی وب برم. اومدیم با استادا صحبت کردیم قبل از اینکه ترم شروع بشه، استادا رو دیدیم. دیگه من خیلی از استاد دیتا ساینس خوشم اومد، تصمیم گرفتم که برم ببینم دیتا ساینس چیه. حالا کلی گوگل در موردش سرچ کردم، حالا چطور بفهمم که استعداد دیتا ساینس داریم و اینا. دیگه انگیزه نامه واسه دیتا ساینس نوشتم. اولویت اولم دیتا ساینس بود که اوکی هم شد و
دیتا ساینس رو انتخاب کردم. ترم 4 رو من جذاب ترین ترم روبی کمپ می‌بینم. اون موقع دیگه مثلا 3 ترم داری با دوستات صحبت میکنی، همو میشناسن. یادم نمیاد اون موقع چند نفر بودیم، فکر میکنم 10 نفر بودیم، ولی همو میشناختیم، خیلی با هم اوکی بودیم و ترم کارآفرینی رو داشتیم. بعد اون موقع ما هم کلاس زبان میرفتیم، هم دیتا ساینس رو ادامه میدادم و هم کارآفرینی رو داشتیم. یه خورده داشت سنگین میشد چون که آخرای مدرسه هم بود، یعنی باید همه اینا رو با هم هندل میکردیم. ترم کارآفرینی واسه ما خیلی جذاب بود چون که هومن استاد کارآفرینی تایمشون با ما فرق میکرد. ما ساعت 7 صبح روزای پنجشنبه جمعه بیدار میشدیم، بعد تا 10 اینا کلاسمون بود. خود تایم کلاس 1.5 ساعت بود. بعد یعنی الان که دارم فکر میکنم یکی از دلایلی که معمولا بچه از مدرسه بعدشون میاد اینه که باید ساعت 6 صبح بیدار شی بری مدرسه، ولی ما خودمون خیلی داوطلبانه ساعت 7 بیدار میشدیم، کلی هم خوشحال بودیم و تایم کلاس مثلا 7 تا 8 اینا بود، ولی ما خودمون دیگه استادو تا 10 نگه می‌داشتیم، کلی صحبت می‌کردیم و اومدیم پروژه کارآفرینیمون انجام دادیم. پروژه کارآفرینیمون اسمشون رو بخوام بگم بیسپک و هلس اسکنر بودن. در موردشون یه خورده توضیح میدم. بیسپک در مورد محیط زیسته و یه پارچه است، یه پارچه کتانه با موم که این کار رو انجام میده که همون کار پلاستیک رو انجام میده، نگهداری مواد و اینا، فقط فرقش اینه تجزیه پذیره، توی طبیعت تجزیه میشه و همیشه نمیمونه که بخواد بهش آسیب بزنه. ما دیدیم این خیلی باحاله، نمونه خارجیش هم وجود داره، گفتیم که بیایم اینو رانش کنیم و این واسه تمام بچهای روبی کمپ بود. در کنار این من به گلوتن آلرژی دارم، بیماری سلیاک دارم. بعد به این فکر کردم که حالا چیکار کنم که به کسایی مثل خودم کمک کنم. اومدیم هلس اسکنر رو ران کردیم. هلس اسکنر البته هنوز اپلیکیشنش کامل نشده، تا آخر فارغ التحصیلی ما دیزاینش رو انجام دادیم طی 1-2 هفته و یک اپلیکیشنه که تشخیص میده یک محصولی اون چیزی که بهش آلرژی داری و داره یا نه. یه خورده پیچیده گفتم. مثلا من که به گلوتن آلرژی دارم، یه محصولی وجود داره، بعدش حتی روش نوشته گلوتن فری، بعد من اینو میخورم، واسم مشکل پیش میاد، اینا میرم به بقیه میگم که اوکی این گلوتن داشت. واسه همه آلرژی هست، ولی حالا من چون که به گلوتن آلرژی دارم اینو مثال زدم. واسه محصولات غذایی فعلا. و ترم 4 هم که ما 1 تیر فارغ التحصیل شدیم و اون موقع دیگه هنوز با فارغ التحصیل ما ارتباط داریم، یعنی اینطوری نیست که 4 نفر موندن همین 4 نفر ما ادامه دادیم و اینا، کامل با هم ارتباط داریم، ولی 4 نفر از بچه‌ها موندن که تی بشن، مدیریت روبی کمپ رو بر عهده بگیرن. البته سعید همچنان هست در کنارمون، ولی شاید تا 2-3 سال دیگه سعید رو نداشته باشیم. ای بابا، من امسال نمیخوام باشم دیگه. به نظرم از امسال من نباید باشم و کلا باید شما باشید، ولی اوکی. ببین، ولی به نظر من کاری که دارین میکنین جدا از اینکه خیلی با ارزشه، خیلی هم منطقیه، به خاطر اینکه من که خودم خیلی شخصا دوست دارم زندگی نامه آدما رو بخونم، مثلا از زمان بچگی، و اینی که دلایل خیلی از زیادی از آدم‌ها مثل خودت که گفتی مثلا این شانس رو داشتم که تو الان هم دانشگاه کورنل داری درس میخونی تو نیویورک، درسته؟ یعنی تونستی از یک روستایی به قول خودت بیای بیرون و چندین سال بعد خودتو اونجا ببینی. و منم همینطور فکر میکنم. منم یعنی بخوام مثلا خیلی ریشه یابی بکنم، مثلا پدر من متولد جهرمه ولی نیری زندگی میکرده، مادرم لور علی گودرزه و خودم دارم این پترن رو نگاه میکنم که یه نفر از توی لرستان علی گودرز با یه نفر از توی نیریز اومدن کوچ کردن، اومدن تهران، بعد با همدیگه مثلا ازدواج کردن، بعد من به دنیا اومدم، بعد مثلا حالا طبق یک مسیری
من با یه شرایطی آشنا شدم در جایی که بزرگ شدم و بعد آخرش منم بعد از چند سال دارم خودم رو تو تورنتو کانادا پیدا میکنم و وقتی شروع میکنی به عقب نگاه کردن و این داتا رو به هم وصل میکنی، از تک تک اتفاقاتی که توی بره زمانی برات افتاده میتونی نتیجه بگیری که چرا الان اینجایی و اونجا باعث میشه که بفهمی لاک چقدر نقش بزرگی بازی کرده یا شانس چقدر نقش بزرگی بازی کرده. واسه همینه که وقتی با کلی از آدمای موفق تو دنیا از جمله بیل گیتس تا حتی حسام آرماندهی کافه بازار و حتی خود من و با هر کسی که دیگه واقعا خیلی زمان زیادی گذاشته به این موضوع فکر کرده، بحث شانس و اصلا لاینفک قضیه میبینه. هر چقدر هم تلاش کرده باشه، هر چقدر هم کوشش کرده باشه، باز المنت لاک و المنت خیلی مهمی توی قضیه میبینه. و من حتی وقتی داشتم مثلا داستان بیل گیتس رو میخوندم، یکی از دلایلی که مثلا حالا بیل گیتس شده از بحث هوشش و اینا این بود که جزو از اولین افرادی بود که موقعیت کار کردن با کامپیوتر داشت. یعنی دانشگاهشون، مدرسهشون اولین جایی بود که کامپیوتر داشت، خونه اینا به اون محل نزدیک بود، کلید داشت، میتونست زمانی که اگرم فوقش مثلا موقع پانچ کارتا بودن با فورتران یه سافری داشتن مثلا میتونستن این کار رو انجام بدن، اونا فقط تنها جایی بود که مثلا هم به خونهش نزدیک بود، هم کلید داشت، 24 ساعته اکسس داشت. یعنی حتی تو زمان شلوغی مثلا یه ساعت تایم بهش نمیخورد، میتونست بره یا مثلا از صبح تا شب بشینه با این ور بره. یا حتی تو کتاب اتمیک هابیتس مثلا داره میگه که آقا اگه میخوای یه سری هابیت ها رو بیشتر با خودت اخت پیدا بکنی، میخوای گیتار زدن رو تمرین بکنی، گیتار رو برای کمد بذار جلو چش تو حال که راه میری ورداری یه سری بزنی، یه وری باش بری، که اگر اون تار و گیتار و اینا رو بکنی تو کمد، احتمال اینکه بخوای حالا برنامه‌ریزی کنی یه تایمی بشه اختصاص بدیم برام اونو بردارم، این اتفاق نمیفته. و ما هم یاد گرفتیم اینا رو. یعنی بعد از اینکه این مشاهدات رو داشتیم، خودمون رو سعی کردیم، یعنی الان تو این سن دیگه فهمیدیم یه سری اتفاقا رو به شانس داشتیم مربوط می‌کردیم، ولی چون فهمیدیم چه تاثیر بزرگی داشت، الان دیگه خودمون اکتیولی خودمون رو میذاریم توی اون محیط. اینی که مثلا ما تو اپیزود قبلی من خیلی داشتم تلاش می‌کردم، میگفتم که آقا مثلا آدم‌هایی که کمکت نمی‌کنن، ساپورتیوت نیستن، آدم‌ها باید بذارن کنار، به این معنی که ما یاد گرفتیم خودمون رو تو محیطایی بذاریم، تو خاک حاصلخیز خودمون رو بذاریم. میدونین یه جمله‌ای هست، حالا حتی هر جمله توی یه کانتکستی معنا پیدا می‌کنه، ولی مثلا میگفتن، یعنی مثلا یک دلایلی هم که مثلا ما حالا بحث از ایران اومدن بیرونم داشتیم، به خاطر اینکه ما موجودات ظریفی هستیم برای به عنوان انسان. من دیگه حالا لودر که نیستم، اگر یه چیزی رشد نمیکنه من سعی میکنم گیاهمو بذارم توی خاک حاصلخیز تری، برم یه جای فرتایل تری. و ما اینو یاد گرفتیم که خودمون رو بذاریم تو محیط هایی که حاصلخیز تره. و الان فکر کنم تو کاری که داری میکنی اینه که با به این علم پی بردی و حالا داری سعی میکنی که حداقل توی دوره نهالی یک سری از بچه‌ها محیط حاصلخیزتری براشون شکل بدی. طبعا همینه. قبل اینکه اصلا من بگم نظرمو، این چیزی که داریم این که الان میشه اون نقطه رو وصل کرد و دید که چقدر شانس مهمه. ببین نظرم صرفا میگم این که تو آگاه هستی یا من آگاه هستم که آقا ما خوش شانس بودیم، خیلی کمک میکنه که اصطلاحاً آدم‌ها هامبل بشن، یعنی فروتن بشن که اوکی ما خیلی هم خفن نیستیم، صرفا خوش شانس بودیم. اینو من اینجا خود که امفساز زیادن تاکید کنیم روش که خیلی هم حالا چیز خاصی نیستش، صرفا خوش شانس بودیم. ولی در مورد اون که تو هر چقدر خودت رو آماده بکنی که بری تجربه های مختلف داشته باشی، حتی تجربه کوچیک، آروم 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 خودت رو بهتر میشناسی، تازه فرصت های بیشتری هم پیش میاد. و اینکه چقدر حالا خودت رو آدمی میبینی که بری این کار رو بکنی. و روبیکم از نگاه من کاری که میکنه این هستش که آقا شما میتونید این کار رو بکنید، این تجربه ها رو داشته باشید. دنیا یه چیز بزرگتری هستش. درسته که تو محدود به یه جغرافیای کوچولویی هستی، درسته که تو روستا زندگی میکنی فعلا، ولی الان دیگه لزومی نداره. الان دیگه تا تجربه ها لزوما به صورت فیزیکی نیستن. یه سری تجربه ها آنلاین میتونی داشته باشی، فرصت ها میتونی آنلاین داشته باشی و هر چیز دیگه. من بیشتر از دلیلی که خواستم با تو هم راجع به این موضوع صحبت بکنم این بود که میخواستم یه پیش زمینه‌ای هم داشته باشیم از اینکه این مجموعه، این بنیاد که حالا خودتون اسمشو گذاشتین روبیکم، بنیادی برای گسترش افق‌های فکری کودکان ایران که فکر کنم خیلی هم سختتون بوده بتونین یه جمله‌ای و آخر بزنین که هم گویای کاری که میکنین باشه،
و هم به اصطلاح خیلی ریسپکتفول باشه. فکر کنم تا حالا چند بار این جمله رو عوض کردین. یعنی اگه بخوای الان روبی کمپ و بنیادش رو توضیح بدی چی بهش میگی چه بنیادیه و چرا اصلا بنیاد اسمش؟ ببین چرا اسمش بنیاده، چرا اسمش خیریه نیست، چرا مدرسه نیست و چیزای دیگه. بنیاد هستش. ببین کسایی که ما داریم باشون کار میکنیم اصطلاحاً کمتر بهره‌مندن دیگه. کمتر بهره‌مندهایی که خودشون هیچ نقشی نداشتن. حالا کمتر بهره‌مند از نگاه سعید و روبیکم کسایی هستن که به صورت اقتصادی، جغرافیایی، فرهنگی و اجتماعی کمتر بهره‌مند حساب میشن. خب کاری که ما میکنیم داریم کمک میکنیم، ولی at the meantime همزمان با اون باید مراقب باشیم که عزت و نفس و اعتماد به نفس اون بچه‌ها خدشه‌دار نشه. خب واسه همین اسم بنیاد استفاده میکنیم، اسم خیریه رو استفاده نمیکنیم. دوباره کمتر بهره‌مند رو هم که داریم استفاده میکنیم به اجبار خیلی محتاط هستیم که چه حسی به بچه ها منتقل میکنه، بعدش کلی توضیح میایم میدیم که آقا کمتر بهره‌مند از نگاه ما اینه و چیزای دیگه، و تهش هم اینطوری هستیم که آقا شما نقش توش ندارین. و از اون باحالترش این هستش که الان دوباره تعریف اون بزرگتر میشه برای کمتر بهره‌مند، اینکه اتفاقا کمتر بهره‌مند اگر درست نگاه کنی بهش نه تنها چیز بدی نیست، اگر درست استفاده بکنی یه انگیزه خیلی بزرگی هستش برای رشد. یعنی اینجا جایی هستش که روبیکم به نظرم قشنگترین چیز روبیکم جایی همینجا هستش که تعریفش رو یه ساختاری چیده یا درست کرده که اون انگیزه کمتر بهره‌مندی برای رشد استفاده میشه و خودش اصلا ادوانتیج میشه. یه دیس ادوانتیج بودنه یهو اینجا تبدیل میشه به ادوانتیج چون توی ساختار قرار گرفته. یعنی تو احتمالاً یه بچه‌ای که همه چیز داره بیاره مثلا بگی که آقا توی یک سال قراره که علاوه بر مدرسه مثلا 20 ساعت هم درس اضافه بخونه، اصلا این کارو نمیکنه، واقعا این کارو نمیکنه. ولی وقتی که کمتر بهره‌مند هستی این کارو میکنی چون فکر میکنی که آقا این فرصته تنها فرصت زندگی من هستش، زندگی من عوض بکنم. و ما همون انگیزه رو واقعا نیاز داریم تو روبیکم. و اینها وقتی که به هم میخورن دیگه واژه دیسادوانتیج مفهوم و بک‌گراند چیزی نداره، اصطلاحاً ترحم انگیزی نداره. اتفاقا برای ما یه چیزی که خیلی دوست داشتنیه چون میتونیم عوضش بکنیم. اوکی. و من یه سوالو بپرسم و بعدش برم سراغ حنانه. اینه که نان پروفیت اور فور پروفیت؟ روبیکم الان نان پروفیته، بعدنها ممکنه که عوض بشه. دلیل هم داره. الان اتفاقی که میفته بچه‌ها وارد روبیکم میشن، ما بهشون امانت لپتاپ میدیم، بچه‌ها 1 سال دارنش و حالا فریلنسر میشن، لپتاپ خودشون میخرن اینها، و همه معلم‌ها تو ایران هستن و در واقع ما توشن یا شهریه معلم‌ها رو میدیم. یعنی همون سرویسی که تو ایران وجود داره یک شکلی ما بهش ساختار دادیم، خب بهش کانتنت دادیم ولی پولشو ما میدیم. سرویس رو بچه استفاده. پول از کجا میاد؟ از کمک‌های خیلی کوچولویی مثلا سعید و دوستاش و اینها میاد. بیشترشون هم دانشجوی دکتری هستن یا استاد دانشگاه هستن. اینها یه دوره هم جمع میشیم. الان نان پروفیت. ولی سهیل چیزی که من دارم نگاه میکنم در طول 3 4 یا 5 سالی که ما گذروندیم و داریم پیش میریم، اونقدر سرویس روبیکم داره بهتر و بهتر و بهتر میشه که از نگاه من الان دیگه نه تنها اون بچه روستایی بهش نیاز داره بلکه خیلی‌ها دیگه بهش نیاز دارن. و ما واقعا نوجوان‌ها نیاز دارن که آقا خودشون رو بشناسن، بدونن که دنیا چه ابعادی داره و تصمیم بهتری برای آیندهشون بگیرن. اون مینستریم که حتما من میخوام برم کنکور بدم، برم دانشگاه بخونم و چیزای دیگه کار نمیکنه، دیگه عوض شده. خب تو مثلا میری دانشگاه بعدش متوجه میشی که اوکی من اشتباه اومدم، حالا برگردم از نو. خب این واقعا لزومی نداره. اگر اینطوری نگاه بکنیم اون موقع سرویس روبیکم یه جایی وایساده که خیلی‌ها میتونن ازش استفاده بکنن و من و روبیکم مسئولین هستیم که میخوایم همینطور کوچولو نگرش داریم و بگیم فقط برای بچه‌ها کمتر بهره‌مند اینها، یا میخوایم به بقیه هم کمک بکنیم. اگه میخوایم به بقیه کمک کنیم چه سولوشن هایی وجود داره. ولی اون پرامیسی که اول کردیم که روبیکم یه جایی هستش که پرامیس کرده به بچه‌های کمتر بهره‌مند حتما کمک بکنه، اون اصلا نباید بره کنار. سهیل قبل از اینکه بریم به نظر من الان جای خوبی هستش که بگیم مثلا روبیکم مهمترین ولیویی که داره اضافه میکنه چیه یا چی داره تولید میکنه.
ببین از نگاه من روبیکم نه اون درساست، نه مثلا یه کلاسای آنلاین، نه سعید، نه حنانه هستش اینها. چون همه این چیزایی که داریم میگیم مثلا مال سال گذشته، مال امسال هم همش ریکورد شده روی گوگل درایو ما هستش، همش آرشیوه. اگر همین آرشیو بدیم به مثلا یه نفر دیگه احتمالاً حنانه نمیشه. خب دلیل اینکه حنانه نمیشه این هستش که تو این کانتکست، تو این فضا قرار نگرفته. اون چیزی که روبیکم تولید میکنه یه کالچره، یه فرهنگ، یه کامیونیتی، یه مجموعه هست که بچه‌ها وقتی که داخلش قرار میگیرن چند تا چیز بهشون داده میشه. یکی امید به رشده، خب یکی همراهی و منتورشیپه که با اون محتوا میاد کنار هم قرار میگیره و تهش میشه حنانه، تهش میشه اون یکی. خب و در واقع من میخوام تاکید بکنم که اون کالچر، اون فرهنگ مهمه، فرهنگی که میخواد رشد بکنه، اون کامیونیته مهمه، کامیونیتی که مراقب همدیگه هستیم و باور داریم به هم. پروداکتی هم که در نهایت تولید میشه دانشجوهای دانش آموزایی هستن که اصطلاح انگلیسیش احتمالاً تو میدونی انیبل کردنه. یه جایی از زندگی مثلا سعید، سهیل، یکی متوجه میشه که آقا من میتونم و من میدونم که میتونم. از این لحظه به بعد زندگی آدم کامل عوض میشه. یه قبل و بعدش کاملا متفاوت. تو الان یه مسئول زندگیتی و میدونی که بهترین ها رو میتونی برای زندگی انجام بدی. وقتی که هر چقدر که این زودتر اتفاق بیفته خب پیشرفت بیشتری داری و توی زندگی اصلا خوشحالتری، چون تو فرمون زندگی رو تو دستت داری دیگه. خب و تلاش ما همین هستش که بچه‌ها رو اصطلاحاً انیبل بکنیم. توانمند نیست. انیبل یه واژه‌ایه که یه چتری پشت زیرش خودکفایی و نمیدونم مسئولیت پذیری، اینو همش باهاش میاد. من نمیدونم که واژه فارسیش چی میشه، ولی تلاش ما این هستش. کاری هم که میکنیم واقعا همینه، توی قالب کامیونیتی و یه فرهنگی. نه خیلی ما هم از این کلمه انیبل کردن یا حالا فکر کنم معنی لغویش دیکشنری توری بزنیم، مثلا به قادر ساختن، یعنی آدم‌ها رو توانمند میکنی یا کمکشون میکنی یا انیبلشون میکنی. واقعا بعضی کلمه‌ها یکم سخته. البته فارسی خیلی غنیه توی لایه‌های مختلف معنی، من تسلطم اونقدر بهش زیاد نیست. یه ذهنیت دیگه، واقعا یه ذهنیت هستش، یعنی مهارت نرم و سخت و اینها نیست. یه ذهنیت از یه جای عوض میشه، از یه جای متوجه میشه که آها اینه، یعنی خود فرد عوض میشه زندگیش. حالا کاری که تو داری میکنی رو ما عملا توی شرکت و استارتاپ زدن میکنیم. یعنی ما هم به عنوان اگزیکیوتیو یا کوفاندر یا حالا هر چیزی که هست، کار ما با انیبل کردن بقیه آدم هست. حالا در لغات مختلف این کلمه به کار میره. در جلسات دیلی و صبحگاهی آن بلاک کردن هم دیگه است. در یک استراکچر بزرگتر انیبل کردن هم دیگه است. کار سرمایه گذارها هم انیبلمنت یا حتی امپلیفای کردن چیزی که آلردی دارن. یعنی یه چیزی دارن ولی امپلیفایش میکنن و ضرب در 10-20 میکنن اون قدرت و توانایی که داری. خیلی کار قشنگی داری میکنین، من خیلی ارتباط باش میگیرم. همون کاری که من دارم سعی میکنم و احساس میکنم تو هم داری میکنی توی هر کی توی فرمت دیگه. کار شما خیلی با ارزشمندتره به نظر من، به خاطر اینکه خیلی به یه شخص خیلی مستقیم قابل اندازه‌گیری دارین کمک میکنین. حالا من جالبیش حالا برام اینه که میخوام ببینم این کارو تو بعد از اینکه از ایران اومدی زدی بیرون کردی دیگه، درسته؟ حالا من میخوام اینو از حنانه بپرسم که اون چجوری با روبیکم آشنا شد، یعنی کجا این اتفاق افتاد که اولین بار با روبیکم آشنا شد، اون شما رو پیدا کرد، شما حنانه رو پیدا کردین، حنانه چجوری با روبیکم آشنا شدی؟ من قبل روبیکم که بخوام از کارام بگم، من مثلا بازی که نمی‌کردم، بعد کار خاصی هم انجام نمیدادم، این شیطنتایی که بقیه بچه‌ها دارن اینا. من خیلی آروم بودم، کتاب میخوندم و خیلی هم درس میخوندم. یعنی اینکه از اینا که با 19 و 75 هم راضی نیستن حتما 20 بگن. هنوز هستم اینطوری، ولی خب دیگه فقط درس نمیخونم. این کار رو انجام میدادم. بعد من موقعی که کلاس 7 رو تموم کردم، فکر میکنم نزدیک تولدم هم شد، موقعی که بهم خبر دادن که پذیرفته شدم. پس مثلا اوایل خرداد آذین یکی از اعضای روبیکم زنگ زد به شماره مامانم و در مورد روبیکم توضیح داد. خیلی من روبیکم رو نمیشناختم،
یعنی اینکه تا وقتی هم که من اومدم باز نشناختم. خیلی از دانشجوهای امسال از طریق اینستاگرام یا دانشجوهای سال پیش یا هر چی میشناختن، ولی من هیچ شناختی از روبی کمپ نداشتم. از این یه سری توضیحات به مامانم داد و یادمه که خیلی هم دیر وقت بود. بعد تایم ثبت نام داشت تموم میشد، یعنی من موقعی سابمیت کردم فرمو تایم ثبت نام تموم شده بود و من کلی وقت گذاشتم. یه چیزی هم که هست، من سوالا رو خیلی صادقانه جواب دادم، سوالای فرم ثبت نام، چون شناختی نداشتم که احساس کردم نمیدونستم که چطور جواب بدم بهتره. همونطور که حالا خودم بودم جواب دادم. تقریبا فکر میکنم یه هفته بعدش با من تماس گرفتن که قراره مصاحبه کنیم. باز من مصاحبه رو رفتم و حالا پذیرفته شدم تو روبی کمپ. دور برای همون 20 خرداد اینا پذیرفته شدیم. اولین کلاسی که ما داشتیم 21 تیر ماه بود، کلاس برنامه‌نویسیمون بود. من موقعی که داشتم برنامه‌نویسی رو یاد می‌گرفتم خیلی دوست داشتم که اوکی حالا اینم یاد گرفتی و بقیه هم یاد بدی. یکی از کاری که انجام دادم بعد از روبی کمپ اومدم به هر کسی که میشناختم که اون رده سنی رو داشت معرفی کردم روبی کمپ رو که بیان ثبت نام کنن و 2 تا از بچهای امسال هم از طریق من ثبت نام کردن. بعد اومدم با مدیر مدرسه‌مون صحبت کردم که من میخوام کلاس کد بذارم، به بچه‌ها پایتون یاد بدم. اینا کلی هم اینطوری بود که حالا پایتون چیه؟ بعد توضیح میدی حالا اوکی بذار درسشون رو بخونن، چرا میای بهشون پایتون یاد بدی؟ چه کارایی داره؟ حالا تو چی کار کردی باهاش؟ یعنی خیلی اینطوری بود که بهتره شما درستون رو بخونین، هم که درستون رو بخونین بسته، به فکر چیز دیگه نباشید. ولی دیگه اینقدر رفتم اومدم که راضی شد و من 4 ماه تونستم به حالا چند نفر از بچهای کلاس خودمون و اون مدرسه‌ای که رفتم اونجا و کلاس اونجا برگزار کردیم یاد بدم. فکر می‌کنم که 8 نفر بودیم، یه خورده کم و زیاد می‌شدن بچه‌ها. این که هیچ آشنایی نداشتن و همون تصور مدیره رو داشتن که حالا این پایتون چه به کارمون میاد، یه خورده کار سخت کرده بود. ولی همون کسایی هم که یاد گرفتن میدونم که ولش نکردن، یعنی همون بچه‌هایی که تا آخر رفتیم. ممکنه تو خونه حالا در آینده ادامهش بدم کلاسه، به دلیل اینکه من مدرسم عوض شد اینا استاپ شد و ادامه ندادیم دیگه. ولی خب یه سری حالا در مورد این آموزشه، ما ترم اول که شروع کردیم من و 3 تا تیه دیگه کمک معلمم بودیم. یعنی چیزایی که استاد یاد میداد تو کلاس، مثلا 1.5 ساعت 2 جلسه 1.5 ساعته در هفته تدریس داشتیم، ادامهش رو دیگه با ما بود که رفع اشکال و چیزای اضافه بگیم و اینا تو کلاس با ما بود. من چیزی که اولین سوالی که تو ذهنم هست که دوست دارم بپرسم، حالا سعید یا تو یا حنانه هر کدومتون که فکر کردین این سوال راحت میتونین جوابشو بدین، اینه که تنظیم این کورس‌ها چجوری انجام میشه؟ یعنی از کجا میدونین چه کورسی برای چه سنی خوبه و چطوری اینا رو ما به بچه‌ها نشون میدیم که مطمئن باشیم که کاری که داریم میکنیم هم برای اون سن مناسبه و آیا اصلا برای سنهای مختلف کورس‌های مختلف داریم؟ آیا بچه‌ها مچ میشن؟ به این 14-16 ساله رو ما انتخاب کردیم، این بازار انتخاب کردیم که این قبل از انتخاب رشته دبیرستانه. اون زمان من هم تو روستا همین مشکل رو داشتم، یعنی من تقریبا می‌دونستم که باید برم کامپیوتر یا مکانیک و بعد مدیر مدرسه هم گفت که نه تو خیلی باهوشی، بیا برو پزشک شو، بیا برو تجربی. اون رفتیم تجربی، نه پزشکی شدیم اینها. بعد الان کلی گذشته تا اینکه من شدم مثلا دانشجوی دکتری، ریسرچ هم به سمت سوی به فرق تکه. اوکی، واسه این سن 14-16 سالگی برای این انتخاب شده. بعد بازم خیلی کوچیکه، برای این هستش که نمیخوایم بچه‌ها خیلی اختلاف سنی داشته باشن که تأثیر داشته باشه تو دوستیاشون. وقتی که سنشون خیلی مشابهه دیگه هایرارکی وجود نداره، بالا پایین وجود نداره، یکی مثلا زور بیشتر نسبت به اون یکی نداره، چون اینجا قراره که دوست باشن دیگه تو روبی کمپ. خب اینا به خاطر بازی کوچیک در واقع سنی هستش. چرا این درس انتخاب شده؟ به خاطر این انتخاب شده که روبی کمپ یه مدرسه تک هستش و از تکنولوژی به عنوان یه ابزاری استفاده میکنه برای توانمند شدن. خب و ما سعی کردیم که بخش‌های مختلف تک رو توی
روبیکمپ داشته باشی. مثلا دیتا ساینس از اینجا اومده، اپ دیولپمنت از اینجا اومده، وب از اینجا اومده. اینا همش المان‌های مهم تک هستن. یا الکترونیک روباتیک هم دوباره اوکی من همه اینها رو یاد گرفتم، چه شکلی میخوام مثلا وارد یه آبجکتی بکنم یا از یه سنسور دیتا بگیرم و باهاش پلی بکنم. گرافیک هم از اینجا اومده که اوکی تو همه اینها رو داری، میخوای ایدیاتو پرزنت بکنی یا ویژوالایز بکنی، این رو هم باید داشته باشه. همچین پکیجی هستش. حالا چه شکلی میخوایم مطمئن بشیم که آقا این کانتنت مناسب اون نوجوان ها هستش؟ ببین اون دیگه برمیگرده این که ما اون درس رو چه شکلی میخوایم سطحش رو اونقدر بیاریم پایین که یه نوجوان بفهمه. در واقع وظیفه من توی روبیکمپ علاوه بر وظیفه معلم توی روبیکمپ همین هستش که باید مطمئن بشه که هر درسی که میده اون دانش آموز متوجه میشه. اوکی، یه سوال بیشتر هم من جواب میدم، اونم این که بعضی وقتا تو یه نوجوان میاد و متوجه میشه که آقا این یه استعداد خیلی خاصی داره تو یه جای دیگه. اوکی، ما اینجا جایی هستش که وایسادیم نه ما مدرسه تک هستیم و یه رشته دیگه اضافه نمی‌کنیم. مثلا یه هویل هم رو بگم خوش استرچ نمی‌کنه، خیلی باز نمی‌کنه که همه چی هم داشته باشه. مثلا ما یه کس رو پیدا کردیم که استعداد مکانیکی داره، نه رو بگم دیگه مدرسه مکانیکی نیستش، مدرسه تک هستش و از تک به عنوان ابزاری استفاده می‌کنه برای توانمند شدن. من فکر کنم که تونستم سوالو جواب بدم. درسته؟ آره درسته، ولی میخوام ببینم که این رو چه حسابی است. یعنی سعید فکر کرده که همچین کورسی مناسبه یا پشتش مثلا یه ساینس و علمی هست؟ ببین سعید انتخاب کرده ولی سعید هم با سلیقه خودش انتخاب نکرده. سعید ریسرچ کرده. من ریسرچرم. سعید ریسرچ کرده. سعید مدل های دیگه ای رو هم دیده، اون مدرسه های دیگه ای رو هم دیده که اونا دارن چی کار میکنن و بر اساس اونها این پکیج رو درست کرده. و این رو هم داشته باش که سعید و الان که علاوه یه سری آدم های دیگه مثل حنا هستن، دوباره روبیکمپ یه چیزی نیست که شکلش تموم شده، هنوز داره تکامل پیدا میکنه. توی این تکامل ممکنه یه چیزی اضافه و کم بشه، در آینده ممکنه که اضافه کم بشه. همینطوری که مثلا امسال که داریم وارد سال 4 روبیکمپ میشیم، ما الان خودمون میدونیم که اوکی همه درسایی که تا الان میدادیم مجبوریم که از جی پی تی استفاده بکنیم به عنوان ابزار نوجوان‌ها یاد بگیرن چه شکلی میخوان تو اون درسی و رشته که دارن استفاده میکنن به عنوان ابزار میخوان ازش کمک بگیرن. ما وظیفه‌مونه که اینتگریتش بکنیم. خب یه چیزیه که همچنان فیدبک لوپ داره. این فیدبک لوپ باعث میشه که تکامل پیدا بکنه و چیزای دیگه. هنوز بسته نشده. بچه‌ها استاد دارن، یعنی معلم دارن و این معلم‌ها رو چجوری انتخاب میکنین و این افراد روی چه حسابی میان تدریس میکنن؟ ببین سوالت خیلی سوال خوبیه. آره بچه‌ها معلم دارن و کلاس‌های روبیکمپ لایو هستش و اصلا یه بخش زیادی از این که روبیکمپ موفق هستش به خاطر اینکه اون اینتراکشن معلم با دانشجو وجود داره. درسته که آنلاینه ولی اون معلم منتور هم هست. خب فقط کانتنت دلیور نمیکنه. و یکی از کارهایی که من خیلی حساسیت داشتم و فکر میکنم به خوبی انجام دادم همین انتخاب آدم‌هایی هستش که به عنوان معلم هستن. حالا این معلم‌ها علاوه بر این که باید اون محتوا رو خیلی خوب بلد باشن، چند تا ویژگی دیگه هم داشته باشن. آنلاین هم خوب بلد باشن کار بکنن. 3 آنلاین هم خوب بلد باشن اینتراکشن اصلا برقرار بکنن. 4 بدونن که کجا دارن کار میکنن، یعنی در واقع همون چیزی که من دارم فکر میکنم رو اون هم به صورت مشابهش باید فکر بکنه که ما هممون همسو بدونیم که داریم کدوم وری میریم. اون وری که داریم میریم این هستش که این دانش آموز تهش باید انیبل بشه ها. یعنی که وظیفه من فقط این نیستش که بیام یه سری سرفصل بگم و برم. میدونم که تهش حتما باید به یه جایی برسیم. یعنی همون نگرانی که من دارم اون استاد هم داره و بر اساس همینا هم انتخاب میشه. در واقع استادهای روبیکمپ یه طورای منتورهای روبیکمپ هم هستن. خب برای همین هستش که بچه‌ها، یعنی الان که حنانی داره میگه من استادمو خیلی دوستش داشتم یا دارم، همچنان ارتباط همچنان وجود داره، به خاطر اون اینتراکشن خیلی زنده است، خیلی انسانیه، خیلی فردیه و همینش هم در واقع باعث میشه که تفاوت داشته باشه با یه جای دیگه. همینم باعث میشه که تو مثلا یکی از کلاس‌های حنانی اینا مثلا ساعت 10 شب بود چون استاد وقت نداشت متاسفانه.
و 10 شب تا 11 شب این نوجوان نه تنها بیدار هستش و میخواد کلاس رو بره، خیلی هم خوشحاله و تهش هم اینطور نیست که آقا کلاس تموم بشه خستم و اینها. البته خودش میتونه اظهار نظر بکنه، ولی خب من هم به عنوان مدیر روبیکمپ ویدیوها رو میدیدم و حواسم بود که چه اتفاقی توی کلاس میفته و فکر میکنم که اینجا هم یه نقطه قوت بزرگی هستش که کل سازمان، کل آدم‌ها شامل سعید، شامل تی ها که حنانه و بقیه 3 نفر هستی و بصیرا و طلا و به علاوه امیر حسین باشن، به علاوه معلم ها، به علاوه داوطلب ها، هممون میدونیم که روبیکمپ منیفستش چیه، رسالتش چیه، نگاهش چیه. وقتی همه میدونن که داریم چی کار میکنیم، خب طبیعتاً پروداکت خوب خواهد بود. چون همه ببین سهیل الان جای خوبیه. ببین از نگاه من تو که داری میری مدرسه، اون درسی که مدرسه بهت میده خیلی حالا زیاد نیست. تو که میای توی روبیکمپ یه درسی که معلم میده یه بخش کوچولویه. بیشترین یادگیری رو تو توی کالچر، تو فضا داری یاد میگیری. یعنی اینپوت هی کانتینیوس، خیلی مستمر داری میگیری، دیتای مستمر داری میگیری و این دیتا خیلی مهمه، اون اطلاعات خیلی مهم هستش و بیشتر یادگیری هم از همونجا میاد. وقتی که فرهنگ سازمانی تو اینطوری ست کردی، خب دیتا ساینس یاد میگیرم، ولی اینجا من یه سری دیتاهای دیگه هم دارم میگیرم که میدونم تهش چه اتفاق خواهد افتاد و اینش هستش که یه نوجوان بعد اینکه از روبیکمپ تمام میشه، اوکی زبان یاد گرفته، دیتا ساینس یاد گرفته، از یه ورکشاپ بین‌المللی به فرض پذیرش گرفته، داره با چند تا نوجوانی که از اون ور دنیا هستن داره کار میکنه، اینترنشیپ گرفته، رزومه داره، لینکدین داره. مثلا وقتی که داره میگه که آقا برو این جلسه رو کلندر بکن، نمیگه چی شد، کلندر داره کار کردن و کلندر میفهمه، ایمیل دادن و ریسپانسیبیلیتی میفهمه. ببین همه اینها با یه کورس نیستش که با فرهنگ، با کار کردن، با منتورشیپ، با کوچینگ هستش. خب که جا افتاده توی روبیکمپ که آقا فلان زمان میخوایم کلاس داشته باشیم، 5 دقیقه دیر کردم نداره، کلاس زمان مهمه. ددلاین رو ببین، خیلی باحاله که یه نوجوان 15-16 ساله بفهمه ددلاین چیه. من نمیدونم که چند درصد از ماهایی که تو ایران داریم زندگی میکنیم اعتقاد داریم که ددلاین اصلا مهمه. خب مثلا یه ساعت که اصلا ما که معروف هستیم که مثلا یه نیم ساعت بعد از پارتی میخوایم برسیم، اون ددلاین خیلی مشخص نیستش. این زمان خیلی از نگاه ما خیلی یه چیز نسبیه، ولی توی روبیکمپ نه، یه جاهای خیلی رفاقتیه، یه جاهایی نه، یه خط کشی مشخصه و آدم ها میفهمن از الان که آقا توی سازمان یه سری خط کشی‌هایی وجود داره، برخورد حرفه‌ای چیه. من به صورت خلاصه میتونم بگم که بچه‌های روبیکمپ نوجوان‌هایی هستن که برخورد و منش حرفه‌ای رو یاد میگیرن، تهش میفهمن که آقا ببین واژه‌ای که استفاده میکنن بیرون از ایران پروفشنال بودن، خب یه کانسپت، یه مجموعی از خیلی چیزا هستش و بچه‌های روبیکمپ میدونن این چیه. و هر از گاهی مثلا من تکست میگیرم از حنانه که مثلا فلان برخورد فلانی حرفه‌ای نبود، من اینطوری میگم اوکی، و این خیلی جذابه که یه نوجوان بدونه که آقا این برخورد حرفه‌ای نبود و من انتظارم از یک فرد یه برخورد حرفه‌ای هستش توی کار و این دوست داشتنیه و این هستش که من رو امیدوار میکنه که ببین حسول یه دورنمایی رو تو تصور بکن. برای من خیلی دریمیه ها، ولی دوستم تو هم تصور بکن، حتی دوستم که با همه به اشتراک یه دورنمایی رو تصور بکن. الان امسال روبیکمپ 50 تا دانش آموز میخواد بگیره. 5 سال گذشته و یه 5 تا 50 نفری هستن که دانشگاه قبول شدن، احتمالاً میتونن تهران هم قبول شدن. بعد اینا همدیگه رو میشناسن، همه حرفه‌ای هستن، همه کار کردن رو بلدن، تفکر کارآفرینانه دارن، ذهناشون بزرگه، دارن جهانی فکر میکنن. حالا کجان؟ کنار هم هستن، فرصت همون بغلشون تو تهرانه. من خیلی امیدوارم که اتفاق باحالی بیفته، خیلی امیدوارم. حالا یه تصور دیگری هم بکن، یه زوم دوربین رو بکش عقب. ما از بعضی از روستاها، شامل روستای خود من، هر سال دانشجو میگیریم، 1 یا 2 نفر دانش آموز میگیریم. حالا بعد از 10 سال رو تصور بکن که یه جامعه کوچولوی از فارغ التحصیلای روبیکمپ داری.
خب از یه روستا شاید یه نفر نتونه کاری بکنه، 2 نفر نتونه کار بکنه، ولی اون 20 نفری که حالا دوره هم یه کامیته تشکیل دادن از یه روستا، اونا حتما میتونن یه کاری بکنن. اونا دیگه الان میتونن هم افزایی داشته باشن. ببین امید من همچین چیزایی هستش که آدم‌هایی که یه نفر نیستن، واقعا از نگاه من حنانه و بقیه بچه‌هایی که از روکن فارغ التحصیل میشن یه نفر اینا نیستن. اینها میتونن شروع کننده خیلی اتفاقای باحالی باشن. اینا بیشتر از یه نفر هستن، اینا معلمن، اینا مدیرن. خب حالا ببین یه چیز دیگه هم تصور بکن و دوست دارم که مقایسه هم بکنی با خودمون، و چون من با خودم مقایسه میکنم. یه نوجوان رو تصور بکن که 14 سالگی مهارت سخت بلده، مهارت نرم بلده، حرفه‌ای بودن بلده، بعد وارد روکم شده، از پایین تیه شده، بعد اومده مثلا مسئولیت قبول کرده، دبیر شده، بعد مدیر شده، ساختار سازمانی رو فهمیده، مدیر سازمانی رو فهمیده، هایرارکی رو فهمیده، تصمیم سخت گرفتن رو بلده. خب آروم آروم میاد بالا، میشه سی لول، بعدش از روکم تمام میشه. حالا چند سالشه؟ مثلا 18 سالشه، 20 سالشه. بعد اینکه از روکم میره بیرون، این یه پکیجیه که خیلی ارزشمنده. یه مدیر کامله، یه لیدر هستش. خب این هم دوباره اون چیز قشنگی است که من خیلی باهاش حال میکنم. خب درسته اون تعدادش محدوده، ولی همون تعداد محدودم وقتی که تمام میشن مثلا یه نفر دیگه نیستن، خیلی نفرن، خیلی میتونن ایمپکت داشته باشن. خب حالا برگرد به چی فکر کن؟ به این فکر بکن که همین اتفاقا با همین گوگل میت، با همین آنلاین، با هم کلاسای آنلاین، با یه لپتاپ 5 میلیون 6 میلیون اتفاق افتاده. خب و چقدر دوست داشتنی هستش که اون محرومیت ها با یه لپتاپ کلا بره کنار. خب یعنی چقدر آدم ها میتونه زندگیشون عوض بشه، چقدر میتونه جذاب باشه. و فکر میکنم که مهمترین آورده روبیکم برای ایران و برای حتی شاید دنیا این هستش که آقا میشه با یه لپتاپ 5-6 میلیونی، 150-200 دلاری و یک کم اینترنت با همون شرایطی که حتی الان داریم میشه به اینجاها رسید، میشه خیلی کارا کرد. و این مسیر ببین روبیکم باشه نباشه، هر اتفاقی که بیفته ما نشون دادیم، پرکتیکالی نشون دادیم که میشه این کارو کرد و این میمونه. خب این میمونه، این امپلیفای میشه، بقیه میبینن و چیزای دیگه. و امسال ما به صورت پایلوت میخوایم امتحان بکنیم که آیا میشه همین کارو برای بچهای افغانستان هم کرد. خب و من مطمئن هستم که آقا میشه. خب و وقتی که تو نشون بدی که میشه، مثل یه سیلیه که دیگه راه افتاده، کارش نمیشه کرد، دیگه میره. و درسته من شروع کردم، بقیه شروع کردم، با یه ویدیو پروژکتور هم شروع شده، ولی دیگه راه افتاده، الان دیگه نمیشه نگرش داشت. خب و خیلی ها قراره که زندگیشون با همینی که شروع شده، با همین امکانه عوض بشه. تو حتی این مخاطبی هم که احتمالاً صحبتای ما رو میشنوه، وقتی که من صحبتای ما رو با حنانه میشنوه اینطوری که اوکی اگه مثلا با 13-14 سال میشه فریلنسر شد با یه لپتاپ 5 میلیون، واقعا دیگه دلیل نداره که من نتونم. و واقعا من فکر می‌کنم که دلیل نداره که نشه. خب دلیل نداره که ما نتونیم و همچنان اصرار بکنیم که آقا امکانات ندارم من، چون وضع ما خیلی خرابتر از اینا بوده و ما تونستیم، یعنی بچه‌ها رو میگم تونستن چیزای به آدم‌های باحال‌تری تبدیل بشن. خب حالا یه نمونهش حنانه است، نمونه‌های خیلی زیادی داریم. مثلا تو دوباره نوجوانی داریم که الان فریلنسر بیرون از ایران، خب درآمد دلاری هم داره. خب چند سالشه؟ دوباره 15 سالشه. و یه مثلا دوباره ما از توی روبیکم بچهای افغان رو هم امسال هم داریم، مثلا بچهای افغانی که نتونستن کنکور بدن اینها، ولی با همون چیزایی که توی روبیکم یاد گرفتن اینترنشیپ گرفتن توی مثلا یه شرکت بزرگ توی ایران. حالا مثلا واقعا لزومی داره که اصلا تو کنکور بدی به دانشگاه، چون بعد اینکه کنکور بدی به دانشگاه مثلا بعدش میخوای برگردی تو همون شرکت کار کنی دیگه، درسته؟ و اینو داری الان. و همه اینها من رو خیلی اکسایتد میکنه. میدونی مثلا این که میشه مثلا من توی یه بخشی از نیویورک باشم، مثلا یه کلاود رو تصور بکن که آدما پخش تو ایرانم، پخش تو مثلا آمریکا، پخش اونور خود تو کانادایی، و همینا یه جایی مثلا
متمرکز میشه، یه چیز باحالی در میاد. خیلی جذابه، خیلی جذابه. آره متوجهم. ببین و این خیلی نکته جالبیه. اتفاقا من الان داشتم تو که همینطور حرف می‌زدی یه سوالی که تو ذهن من بود این بود که آیا ما محدودیت سنی داریم برای افرادی که میخوان کار بکنن؟ از نظر قانونی من نگاه کردم دیدم وجود نداره. بعضی از پلتفرم‌های فریلنسینگ ممکنه ایج لیمیتیشن زیر 18 سال یا بالا 18 سال داشته باشن یا زیر 18 سال نتونن این کار رو انجام بدن. ولی کلاً به نظر من کاری که داره انجام میشه نتیجهش خیلی نتیجه بزرگتریه. همینطوری که تو گفتی زمان قدیم واقعا تو نیاز داشتی، توانایی داشتی که واقعا جابجا بشی، مثل من و تو بریم یه کشور دیگه تحصیل بکنیم. من موقعی که اومدم کانادا 2006 بود، آیفون 2007 اومده. یعنی من زمانی اومدم کانادا که واتساپ نبوده، تلگرام نبوده، گوگل مپس نبوده. من رسیدم فرودگاه با این تلفن‌های روی این فون بوث ها زنگ زدم ایران که من رسیدم، که پدرم هم در اومد تا زنگ بزنم ایران. و الان با توجه به این اتفاقاتی که افتاده چقدر راحت‌تر همین میتونه اجرا کنه. یعنی یکی از بحثایی که ما تو پادکست قدیم هم می‌کردیم، همین میگفتم بابا شما بچه مایه دارا که ما اصلا نیستیم، ولی اگه فکر میکنیم ما مایه داریم آیرون مایند بذارین اینطوری فکر کنن. من اصلا خیلی هم نمیخوام تبلیغ کنم مثلا ما نیستیم، اگه دوست داری اونجوری فکر کنی که بکن. ولی میخواستم بگم که ما خیلی هزینه‌ای نکردیم بابت این چیزا. میدونی ایران هم که مفبری مشتی کرک بازی و یعنی اتفاقا ما شانس هم داشتیم ایران بودیم، چون راستش بخوای انقدری که تو ایران دسترسی به این فتوشاپ و این سافتورهای گرون قیمت و ویندوز و اینا، مثلا ویندوز و پول یک قرون پول بابت ویندوز ما ندیدیم. میدونی در صورتی که یهو من اومدم اینجا واقعا دیدم فتوشاپ نیست، اینجوری هم راحت نیست بری دانلود کنیم یا میگیرنه، تورنت دانلود کنیم یا گیر میدم بهت. اینطوری نبود که یهو مثلا من واقعا رسیدم اینجا $600 پول ویندوز دادم. و یه مقداری این اتفاقا خیلی باعث شد که توی ایران هم فضا خیلی بازتر باشه برای این قضیه. من بزرگترین سوالی که همچنان تو ذهنم هست با توجه به اینکه گفتین که اولش فکر کنم پدر مادر حنانه رو شما ریچ اوت کردین، شما باش اولین بار تماس گرفتین، شما چطوری پس، یعنی چند درصد از آدما شما رو پیدا میکنن، چند درصد شما آدما رو پیدا میکنین، معیارتون برای پیدا کردن چطوریه و چطوری این اطمینان رو به والدین نشون میدین که بچه‌هاشون رو بسپارن دست شما و یه همچین کورسایی که تقریبا شاید برای پدر مادر خیلی هم عجیب باشه و چون خیلی احتمالاً پدر مادرها خیلی آدمای سنتی تری هم هستن نسبت به اینکه بچه‌ها اون روش معمول قدیمی آوتدیت دانشگاه و مدرسه رو طی کنن، که حالا این ریپلیسمنت اون فکر نکنم لزوماً باشه، جایگزین اون لزوماً نیست، ولی چطوری این اطمینان رو کسب کردیم براشون؟ به من سوال دومش رو اول جواب میدم، بعدش میرم سمت این که چه شکلی ما بچه‌ها رو پیدا می‌کنیم یا دانش آموزای مستعدمون رو پیدا می‌کنیم، که خیلی سوال بزرگیه برای خودمون. مهمترین چالش رو که مثلا همینه، اون اعتماد چه شکلی شکل میگیره. ببین سوال، به خاطر اینکه من از دل یه روستایی اومدم، اعتماد به من خیلی راحت تر اتفاق میفته واقعیتش، چون خیلی باشون فرقی ندارم. این یه تیکه تایش این که یعنی از اونجایی که از روستایی که شروع کردیم سخت‌ترین قسمت همونجا بود دیگه. بچه‌های اول سخت‌ترین آدم‌ها بودن که پدر مادرها اعتماد بکنن، چون چیزی نبود که تو می‌خواستی بگی که من می‌خوام چیکار بکنم، ولی چون پدر مادر منو میشناختن و می‌دونستن که فلانی پسر فلانی هستش، اون اعتماد اولیه از اونجا شروع شد. بعدش خب الانم من مشخصه که چه کسی هستم، ولی دیگه سال اول تمام شده، سال دوم تمام شده، سال سوم داره تمام میشه. الان روبیکمپ رو خیلی‌ها میشناسن که آقا چه اتفاق اون تو داره میفته، پروداکت داره، یعنی مثلا فارغ التحصیل داره، فارغ التحصیل رو میشناسن، آدم‌های واقعی هستن. پدر مادر بچه‌ها با بچه‌ها صحبت میکنن، یعنی پدر مادر بچه‌های سال قبل با پدر مادر سال جدید صحبت میکنن، اون نگرانی‌هاشون رو میپرسن، اینا جواب میدن. این از بعد اعتماده. بچه‌ها چه شکلی انتخاب میکنیم؟ ببین سوال من سوالت رو با یه سوال اول جواب میدم، بعدش توضیح میدم. به این فکر بکن که ما دنبال تک تالنتیم دیگه، دنبال کسایی که تو کامپیوتر و توی تکنولوژی خوب هستن و این کورس‌ها رو میتونن پس بکنن. معتقدم دنبال تک تالنتی هستیم که به هیچ وقت تک اکسپوز نشده، هیچ وقت تکنولوژی رو باهاش سر و کار نداشته.
ولی میخوایم متوجه بشیم تک تالنته. این خیلی سخته. کاری که ما میکنیم نحوه انتخابمون، اول اینکه ادورتایزمنت داریم، اطلاع رسانی داریم توی سوشال مدیا، خیلی هم بولدیم. وقتی که الان از 15 اردیبهشت ماه امسال اون اطلاع رسانی شروع میشه تا 3 هفته پیش میره. یکی اینکه تو سوشال مدیاییم، یکی هم با خیریه هایی که با بچه ها کار میکنن یا NGO ها غیره و غیره ارتباط داریم، به اونها این فرصت رو معرفی کردیم که داریم با هم همکاری میکنیم. شما افراد رو میشناسین، ما هم این فرصت رو داریم، بیایم با هم همکاری بکنیم. خب بچه ها ثبت نام میکنن، یا از طریق سوشال مدیا شناختن ثبت نام میکنن، یا از طریق اون NGO ها ثبت نام میکنن، یا از طریق مدارس، کتابخونه، یا هر چیزی که باشه یه طوری ثبت نام میکنن. خب یه فرمی داریم که این فرم پر کردنش من فکر میکنم که بخوای درست پر بکنی که 3-4 ساعت قشنگ طول میکشه. یه سری سوالهای عجیب غریبی هم توش هستش که ما واقعا ساعت‌ها فکر کردیم بهش و انتخابش کردیم. یکی این که از کجایی و چی و اینها. یه سکشن وسطی داره، سوالهای تحلیلی ماست، جواب درست غلط هم نداره. سوالها باید تشریحی جواب داده بشه. مثل این هستش که یه مثال بزن که یه مشکلی توی مدرسه‌تون بوده، اون مشکل چیه و شما چه شکلی حلش کردی. این جواب درست غلط نداره. یا مثلا یه سوالی داریم که روز اول مدرسه‌ت خودت معرفی بکن. خب من کیم؟ توی ویدیو هم اگه خودت معرفی کنی خیلی بهتره. یا مثلا رفتی خونه مامان بزرگ، نمیخوام سوالا لو بدم جوابشو، مثلا رفتی خونه مامان بزرگ ولی میتونی حدس بزنی که جوابش چی باشه به درد ما میخوره. رفتی خونه مامان بزرگ، 3 ماه هم اونجا هستی، اینترنت هم وجود نداره. خب مثلا یه کنسول بازی اونجا هستش و یه تلویزیون قدیمی که مثلا عموی مثلا 50 سال باش بازی می‌کرده، ولی با مامان بزرگی میگه که پسرم دخترم یا هر چیزی، این تلویزیون این کنسول بازی مال تو، خودت سرگرم بکن. خب کیپ آدم‌هایی مثل سهیل خودشونو سرگرم کردن با آدم‌های دیگه خیلی متفاوته. تو میتونی حدس بزنی که چه شکلی خودت سرگرم می‌کنی. خب اینطوری هستی که 50 سال پیش چه شکلی این کار می‌کرد، درست؟ ورسس بی مثلا یه آدم دیگه که یه طوری دیگه داره فکر میکنه. در مجموع کسایی که ریاضیشون خوبه، ذهنشون الگوریتمی و خطی هستش، خیلی به کار ما میاد. و شما یعنی آدما رو سلکت میکنین، یعنی هر کسی رو نمیپذیرین؟ درصد پذیرش رو کمتر از 10% اپلیکانت هست. یه چیز شبیه دانشگاه هاروارده، به همون میزان سخته. بعدش که اون سوال‌ها رو ما بررسی می‌کنیم، سوال‌های تحلیل رو بررسی می‌کنیم، تازه یه آزمون عملی هم داره که آقا به فرض برو با گوشی، همتون که گوشی دارین، برو نمیدونم جیمیل درست کن، گوگل درایو درست کن، این متن رو مثلا به فرض توی گوگل داک بنویس، مثلا با فلان ایمیل شیر بکن. نیم ساعت هم بیشتر وقت نداری. تا اینجا گفتیم اون موقع باید مثلا دلیور بشه. این هم نشون میده که چقدر بچه میتونه توی زمان خیلی کوتاهی یه تسکی رو دلیور بکنه، چون خود روبیکمپ رپیده دیگه، خیلی سریع. 1 سال این همه کار خیلی زیاده. چقدر تو میتونی جذب کنی اطلاعات رو، اصلا از قبل چقدر با اینترنت و تکنولوژی رفیع بودی، چقدر با گوشی رفیع بودی، و تهش به اینجا میرسه که اوکی همه این کسایی که سلکت شدن، مثلا 2 برابر ظرفیت الان داریم، مصاحبه میشه باشون، با خودشون، با خانوادهشون مصاحبه میشه که تو کی هستی، میخوای اصلا چرا میخوای بیا اینجا، چه شکلی داری فکر میکنی. اینجا جایی هستش که ما سعی میکنیم دنبال تک تالنت هایی باشیم که باور ندارن که من آدم خیلی خاصی هستم. نه، من آدم خیلی معمولی هستم که خوش شانس بودم حالا همچین فرصت گیرم اومده، چون بعداً باش کار داریم دیگه. یعنی نمیخوایم یه کسی رو یه خودشیفته بیاریم داخل روبیکمپ. نه، من آدم معمولی هستم، این سرویس هم میگیرم، پاش بیفته به بقیه هم کمک میکنم. خب آدم مثلا خودمون نمیبینم که من خیلی خفن بودم. ما دنبال همچین نوجوانهایی میگردیم. خب اینجا میتونی به متوجه بشی که چقدر این فراینده کش داره و چقدر سختم هستش. و یه چیز باحالم بهت بگم، این فرآیند سلکشن امسال کلا قراره توسط حنانه پیش بره. یعنی من هم قرار نیست باشم. حنانه برای مصاحبه، برای سلکت کردن بچه‌ها تیم تشکیل داده، سوال‌ها رو مشخص کرده، قرار خودش مدیریت بکنه، مصاحبه بکنه و در نهایت بگه آقا این 50 نفری که می‌خواستین اینها. چرا حنانه و خود بچه‌ها رو میگن باید انتخاب بکنن؟ من فکر می‌کنم که الان دیگه زمانش رسیده که خود حنانه به بچه‌ها اون پرسونای روبیکمپ رو بهتر از من میشناسن، میدونن که
چه کسی برای روبی کمپ بهتره، چون اونجا بودن، خودشون اونجا بودن، من اونجا نبودم. و از اون مهمترین هستش که از الان ما اونقدی اعتماد داریم به بچه‌هایی که خودمون پرورش دادیم که همچین وظیفه‌ای رو بهشون بسپاریم و تقریبا هم خیالم راحته که بهتر از من عمل میکنن. و اینجا جایی هستش که گفتم مدیر پرورش پیدا میکنه. اینجا جایی هستش که وقتی از روکم میرن بیرون، قبلش خیلی کارهای بزرگی کردن، تصمیمای ببین برای یه نوجوان احتمال خیلی سخته که بگه که فلانی باشه اون یکی نباشه. خب ولی این تصمیم رو وقتی میگیرن متوجه این هستن که اوکی اصلا کلا مدیریت تصمیم سخت گرفتنه. مدیریت این هستش که قرار نیست که هیچ کس همه با هم راضی باشن. اصلا این هستش که به یکی بگم آره به یکی بگم نه. و این یاد گرفتنش به نظر من یکی از بزرگترین اتفاقهای زندگی برای هر آدمی میتونه باشه. نگفتن به یه چیزی، انتخاب کردن سخت، انتخاب سخت. این که من میدونم تهش یه سری آدم قرار ناراضی باشن، ناراحت باشن. من دست اوکی. جالبه تمام چالش هایی که شاید ما توی سن الان داریم، تو سن 35 سالگی الان داریم، که اتفاقا یکی از بحث‌های خیلی زیادی که من با یه سری از دوستام میشه است، من خیلی با دوستام کل بعضی موقع میکنم که حالا بچه‌ها دیگه زمانش رسیده که شروع میکنن مثلا یا راجع به مثلا رشته صحبت میکنیم. من نمیخوام حس بدی بدم به آدم‌ها، ولی من همیشه یه کلکل ریز با دوستان میکنم، میگم این سوالی که تو الان داری مطرح میکنی اینو باید 20 سالگی با من صحبت میکردی، نه تو 35 سالگی. الان تو 35 سالگی نباید بیای به من بگی من دنبال چه رشته‌ای دارم میچرم، که اشکالم نداره ها. همین که همچنان هم داری این سوالا میپرسی ایتس اوکی، میدونی، همین که همچنان هم داری راجع به این موضوع صحبت میکنی ایتس اوکی. ولی بعضی از بحث‌ها رو باید از قبل زودتر این کارا رو میکردیم که من اینو مشکل والدین میبینم، مشکل جامعه میبینم و مشکل خودمونم میبینم. یعنی اگر والدین نکردن که خب باشه، ولی باز باید جامعه کمک میکرد. اگه جامعه هم نکرد باز زودتر باید خود به این نتیجه میرسی. و من الان واقعا یه سری سوالا و بحث‌های کلیدی رو دارم میبینم که بچه‌ها دارن میکنن که خیلی خوشحالم که از این بحثا داره انجام میشه. ولی بحثی بود که مال 20 سال پیش بودش، میدونین، بحث الان نیست. خیلی از این سوالا رو ما الان داریم و فکر کنم شما الان دارین کمک رو به بچه‌ها میکنین که این قدرت استقلال رو داشته باشن که اصلا فکر بکنن. ببین زمان مام باباهای تو و من و حتی دوستای من که الان تو ایران معلم هستن، یه 4 سال میرفتن دانشگاه، بعدش میشدن یه کاری، یه کارمند، یه جایی کار میکردن. فکر میکنم دیگه این دنیا تموم شد. الان تو باید تا آخر عمرت یاد بگیری، چون دنیا هی داره عوض میشه و مجبوری هی یاد بگیری. وقتی که اینطوری هستش دنیا، مهمترین مهارتی که نوجوان باید یاد بگیره همون ذهنیت هستش که آقا قراره که تا آخر دنیا من باید یاد بگیرم. قرار نیستش اینی که یاد گرفتم بگم تمومه. و این ذهنیت باید جا بیفته تو آدم‌ها که من قراره که ادامه دار یاد بگیرم. انگار یه مدرسه‌ای هستش تا آخر عمرم قراره پیش برم. خب حالا اینو تصور بکن که تو این کاری که داری میکنی، اون چیزی که داری میخونی رو دوستش هم نداشته باشی. That's really bad for you. واسه همینه که چقدر مهمه که پیدا بکنی چی رو دوست داری، یا حتی پیدا کنی چی رو دوست نداری که اون کار رو نکنی، چون تا آخر عمرت قراره که این کار رو انجام بدی و نه تنها باید انجام بدی، یادش هم بگیری، توش بهتر هم بشی. نمیتونی جا بمونی، چون از گشنگی میمیری فکر کنم تو دنیایی که داریم زندگی میکنیم. با این تصورات، یعنی تصورات ما این شکلی هستش. یه روبی کمپ هم داریم به این سمت و سو داره حرکت میکنه. یه بچه‌ای که توی روبی کمپ پرورش پیدا میکنه میفهمه که آقا قراره که من هی یاد بگیرم، من مهمه که روی خودم سرمایه گذاری بکنم که بفهمم که دارم چی کار میکنم با زندگیم، چی دوست دارم، پسیو نباشم، اون تیرامو خیلی بیشتر بزنم، تجربه بکنم، نترسم از تجربه کردن. و تهش اینطوری هم که اوکی این زندگی منه، این منم، این دنیاست. خب وقتی همه اینها رو با هم داشته باشم میتونم پوزیشن بهتری تو دنیا بگیرم.
نمیدونم که چقدر تونسته ارتباط برقرار بکن چیزایی که من میگم، ولی این ذهنیت من و دوستامه که توی مدیریت روبیکم هستن و همچنین ذهنیت حنانی هستش که حالا فعلا نداریمش، ولی همچین چیزی رو ببین. یه مثالی هستش که میگن که ماهیگیری به بچه‌ها یاد بده، به آدم‌ها یاد بده، ماهی ندارین اینها. حتی به نظر من این هم دیگه دورش تمام شده. یعنی تو نه تنها ماهیگیری باید بلد باشی، اون ذهنیت این که من میتونم ماهیگیر بشم رو باید بلد باشی یا به آدم‌ها بدی. چون اگه دریا خوش شد تو باید با دریا خوش یه کاری بکنی. اگه تو رو بردن کویر باید بتونی یه کاری بکنی، زنده بمونی. اگه بردن وسط شهر گذاشتن باید بتونی یه کاری بکنی. این ذهنیت خیلی فراتر از اینه که من یه توانایی دارم. توانایی فضلات خیلی دیگه مهم نیست. توانایی پیدا کردن الان مهمه، کیپاپ کردن مهمه، حرکت کردن مهمه. اما دیزاین تینکینگ و پرابلم سالوینگ. آره. سعید، یه مقداری در رابطه با برنامه آینده روبیکمپ هم صحبت میکنی که فکر میکنی ویژنت برای میشنت مشخصه. حالا نمیدونم کلمه تبدیلش کردیم به جمله مشخص که واقعا میشن و ویژن چیه، ولی میخوام ببینم که فکر میکنی روبیکمپ چند سال دیگه چطوری میشه یا ترانسفورم میشه به یه اینستیتوشن بزرگتری؟ برنامه‌تون براش چیه؟ برنامه درآمدزایی چطوریه؟ بچه‌ها بعدش چی کار باید بکنن؟ ببین ما به چیزهای مختلفی داریم فکر میکنیم، واسه همین تهش نقطه نذاشتیم که بیزنس مدل میخواد چی باشه. چیزی که ما میدونیم این هستش که روبیکمپ باید ساستینبل بشه. یک، باید روبیکمپ بچه‌ها روبیکمپ مدیریتش بکنن. دو، میدونیم که این مدل رو میخوایم ببریم سمت کشورهای دیگه. این رو هم تقریبا مطمئن هستیم، ولی که چه شکلی میخواد درآمد داشته باشه، چه اسکیلی باشه، اون تیکه‌ای که من تقریبا مطمئن هستم این هستش که اون کور ماجرا که میخواد لیدر پرورش بده اون تعدادش به صورت محدود میمونه، خیلی بزرگ نمیشه. اونجا جایی هستش که به صورت سخت و سنگین از سعید، از بقیه بچه‌ها، از بقیه آدم‌ها انرژی میگیره. اونجا جایی هستش که آوتپوت مهمه. اونجا خیلی بزرگ نمیشه، ولی همین سرویس هایی که ما داریم دلیور میکنیم، همین سرویس ها، همین مدل میتونه اکسپند بشه، میتونه برای کسایی که میتونن پول پرداخت بکنن، به نظر من واقعا هم لازمش دارن، میتونه اکسپند بشه. اونجا جایی هستش که ما باید پیدا بکنیم چه شکلی میتونیم این کارو بکنیم بدون اینکه صدمه‌ای به خود روبیکمپ، به این سرویس زده بشه، بقیه آدم ها بتونن استفاده بکنن. و یه چیزم صادقانه بگم سویل، شاید اوایل روبیکمپ یادم وقتی که من اومدم دانشگاه کرنل اینطوری بودم که من 26-7 سالگی تازه بودم واژه اپلای رو شنیدم که میشه اپلای هم کرد. خب قبلش نمیدونستم و علاوه این که نمیدونستم، چون مثلا از یه شرایط کوچیک اومده بودم اینطوری بودم که خیلی هم کوالیفاید نیستم، مثلا اپلای اصلا کی اصلا پذیرش منو میگیره. بعد اینکه اومدم دانشگاه کرنل و بچه‌های کرنل رو دیدم و همکلاسیام دیدم، بعد همکلاسیام که دیدم که نه خیلی هم من کم هوش نبودم، پس چرا اپلای نکردم تا الان، اقدام نکردم. اینطور بودم که همون سال قبل، همون موضوع قبلی از آننون است. خب و یکم دلخوری داشتم که آقا چرا بقیه این فرصت ها رو داشتم، میدونستم من نمیدونم و چیزای دیگه. خب واقعا دلخوری رو داشتم، شاکی بودم. ولی الان اینطوری هستم که نه، شکایت وجود نداره و حتی اون کسی که امکانات هم داره اون هم یه جور دیگه داره رنج میکشه. اون هم به نظرم به این سرویس نیاز داره، به این که آقا سر در بیاره تو زندگیم دارم چی کار میکنم. خب واسه همین میگم که یه جایی سرویس تو اون چیزی که درست کرده اونقدر آروم آروم بالاتر میره که خیلی زیر چترش قرار میگیرن. من امیدم اینه که اونقدر روبیکمپ بالاتر بره که بتونه به آدمهای بیشتری کمک بکنه. خب برای من خیلی جذابه که هر کسی بدونه داره با زندگیش چی کار میکنه. خیلی ناراحت کننده است، احتمالاً تو هم باش همزاد پنداری میکنی، خیلی ناراحت کننده است که مثلا یه کسی که 35 سالشه 40 سالشه حس بکنه که زندگیمو باختم، که نفهمیدم چی شد هستم، چرا اصلا اینجا هستم. خب یکم به صورت عمیق ناراحت کننده هستش، چون یک انسان، یک زندگیه. خب و این رو میشه جلوشو گرفت. ببین از نسل الان ما، از این نسل که بچه‌ها هستیم، میشه انتظار داشت، اگه ما خودمون بچه دار بشیم الان انتظار
یعنی من خودم خیلی از دوستاییم که بچه دار میشن اینطوری هم که با علم به این که چجوری بچه رو تربیت کنی بچه دار داری میشی یا همجوری کیلویی میخوای بچه دارشی بعداً بری یاد بگیری. و من یکی از من خودم دلیل بچه دار نشدنم اینه که همچنان انقدر، نمیگم کار درستیه ها، ولی انقدری هنوز خودم سوالای بی پاسخ دارم و خودم لایف استایل شخصیمو هنوز اونطوری که دوست دارم به اون جایی که میخوام نرسیدم. ترجیح میدم الان زمانمو برای خودم داشته باشم. مشکلی با بچه دار شدن ندارم. حالا به هر حال یه سری پریفرنس خاصم دارم. یعنی من به هر حال باید به یک درآمد اینا کانتر آرگومنتاش زیاده ها، ولی من کاری بهشون ندارم. دارم راجع طرز تفکر خودم صحبت میکنم. منبع مثال در رابطه با همون صحبتی که اولش کردیم که بچه‌ها باید در زمان نوجوانی یا حتی کودکیشون و اینا کلی از اپورتونتی داشته باشن. من به هر حال میخوام زمانی اگر تصمیمم به بچه دار شدن بگیرم که اگر هم بچه دار خواستم بشم بتونم در سن کوچیک برای بچه‌م پیانو بگیرم دوست نداشت بندازه دور، گیتار بگیرم دوست نداشت بندازه دور، کامپیوتر بگیرم دوست نداشت بندازه دور. همه امکاناتی رو برای اینکه این بتونه خودشو کشف کنه رو براش بگیرم. در صورتی که من خیلی از خانواده‌ها میبینم هنوز هشت خودشون گرو نوشونه، بچه‌م اومده یه هزینه هم دیگه گشتن دار رو دست خودشون و این نامردی در برابر بچه است. 2% خیلی از بالای از آدما دارن بچه دار میشن بخاطر اینکه حوصله‌شون تو زندگی سر رفته. بچه شیرینی زندگیه، میدونی، یعنی بچه بهانه‌ایه برای تایم خودشون. در صورتی که من انقدر خودم وقت برای خودم هم الان ندارم، چه برسه که حالا بخوام یه نفر دیگرم بیارم تو زندگی. و از نسل من و تو برای بچه‌مون انتظار میره که الان این نوع آموزشو که بچه‌ها رو بیام با کامپیوتر آشنا بکنیم داشته باشیم. ولی راستشو بخوای دیگه الان از نسل قبلیه دیگه من خیلی انتظاری ندارم، چون بنده خدا خودشون هم کرکوپرشون ریخته که الان این موبایل چیه، این لپتاپ چیه، این تلویزیون چیه، چرا اینا اینجوریان. نه من شکایت ندارم سوال ازشون. در مورد بچه و بچه دار شدن اینها ممکن نظرات متفاوت داشته باشیم. در مورد نسل قبلی هم من شکایت ندارم، ولی اینطوری هستش که اگه این حرفا رو نزنیم ادامه پیدا میکنه. خب یعنی یه تعدادی هستن که بچهای اونها هستن و این هی داره، این لوپ مخربه داره پیش میره و یه جایی باید سوال پرسید، یه جایی باید بازی رو عوض کرد. و جایی که من و تو وایسادیم به نظر من جای خیلی باحالی هم نیست، چون ما نه تنها باید روی خودمون کار بکنیم، یعنی الان یه جایی ما مسئول درست کردن اون چیزیه که خراب شده. یعنی ما اگر اون خراب باشه ما باید خودمون درست بکنیم که خیلی زمان میبره، خیلی هم انرژی میبره، خیلی هم سخته و تازه باید تلاش بکنیم که ما یه والد بهتری هم باشیم. اینجا رو داشته باش. و در مورد تربیت هم ببین سوال، دوباره برگرد به اینطوری فکر بکن که تربیت و پرورش بچه‌ها من و تو فقط نیستیم. دوباره یه اکوسیستمیه دیگه. یعنی مثلا بچه که فقط با تو نیست، مامان باباش نیستش که با بقیه بچه‌ها صحبت میکنه، بعد بازی میکنه، بعد میره مدرسه، میره توی محیط. خب اون فضای واقعا باید آروم آروم به این فکر بکنه که اوکیه که میشه چیزای مختلفی رو امتحان کرد. یعنی هنوزم من فکر میکنم که توی ایران فکر بر این هستش که مینستریم، کنکور و دانشگاه. خب حتی اگر یه سهیلی یه فرزندی هم داشته، یه بچه‌ای داشته باشه که باور داشته باشه دیگه نیاز نیست تو بری دانشگاه، اونقدر پیر پرشر وجود داره که مجبورش میکنه بره دانشگاه بچه. خب واسه همین میگم که اصلا پرورش فقط تو نیست، فقط من نیستم. هر چقدر که ما حواسمون باشه، مثلا اطرافیان خیلی مهمن و اون اطرافیانه خیلی سخت و آروم آروم عوض میشه، ولی خب چاره‌ای هم نیستش، باید عوض بشه. من میدونم علی هم یه سوال داره در رابطه با علی، خودت میخوای سوال رو بپرسی؟ اوکی. سعید جان خیلی مخلصم. من علی ام، پرودیوسر پادکستم و یه سوالی که برای من حالا جالب بود، من از اول نشسته بودم گوشه داشتم نون ماستم می‌خوردم، ولی برام خیلی جالب بود، یه سوال اومد تو ذهنم، این بود که ببین این فرهنگ‌سازیه رو چه جوری شما انجامش میدید و بعد چه جوری اندازش میگیری توی بچه‌ها توی روبیکمپ که این فرهنگ‌سازی چقدر نشسته و میدونی
سوالم این جنسیه. مرسی علی، خیلی خوشحالم که باهات آشنا هستم. ببین علی، این فرهنگ چه شکلی ساخته شده، بیشتر از این که من بیام اندازه بگیرم این فرهنگ چه شکلی ساخته شده، اینو اندازه میگیرم که چقدر کسایی که توی روبیکم کار میکنن بادم آپ، از پایین ترینش، از داوطلبینش گرفته تا بالاترینش که حالا تی ها باشن علاوه سعید بقیه، چقدر آگاهی دارند به اون میژن روبیکم، به اون رسالت روبیکم، این که همین چیزایی که امروز ما صحبت کردیم رو چقدر اونها هم میدونن و عمیقا بهش باور دارن. این میشه فرهنگ. چون فرهنگ با اینتراکشن ها داره شکل میگیره دیگه. خب فضا هستش که آدم ها تو این فضا رو پر کردن، فضایی که اینتراکشن روزانه هستش، این میشه فرهنگ. و وقتی که همه یه چیز رو باور داشته باشن، این داره منتقل میشه. چه شکلی اندازه میگیریم که بچه‌هایی که از روبیکم دارن فارغ التحصیل میشن به اونجا رسیدن؟ یکی این که خیلی صادقانه همه بچه‌های روبیکم ممکنه که به اون جایی که ما میخوایم نرسن. آدم‌ها با هم فرق دارن، علایق متفاوتی دارن و چیزای دیگه. اوکی. ولی دوباره ما روزانه باهاشون اینتراکشن داریم، باهاشون برهم کنش داریم و نوع گفتمانشون، نوع جواب دادنشون، نوع مسئولیت پذیریشون اینو میرسونه. خب یه مثال میزنم. ابتدای روبیکم ما گزارش کار داریم. گزارش کار این هستش که انتهای هفته پنجشنبه شب یا حالا جمعه شب میدنایت، حالا 0 بامداد تا 0 بامداد بچه‌ها باید گزارش این هفته رو باید بنویسن که چه کلاسی رفتن، چیکار کردن اینها. و اون 2 ماه اوله قشنگ اذیت میشیم ما. مثلا من اینترنت نداشتم، میشه دیر بفرستم، میشه تو تلگرام بفرستم، میشه مثلا بگم چی شد، میشه مثلا 1 ساعت دیگه بفرستم، مثلا همین اتفاق افتاده برام، پام شکسته، مثلا فلانی فوت شده اینها. بعد آروم آروم تو میگی که آره میشه، ولی خب این پانیشمنت خدمت شما، این تنبیه خدمت شما، این فلان خدمت شما. یه مدت زیادی طول میکشه تا بچه‌ها با همینها متوجه بشن ددلاین چی هستش. یه کاری رو ازت انتظار داریم باید دلیور بشه. این همون میجر کردنای کوچولو کوچولو هستش. خب چه نوع صحبت میکنی، چه طوری با مهمون برخورد میکنی، چه شکلی مثلا سهیل اومده توی روبی گپ با بچه‌ها داره صحبت میکنه، تو باهاش اینتراکشن برقرار میکنی. این دوباره اون اندازه‌گیری هستش. این اندازه‌گیری برای خود ما مهمه. چرا مهمه؟ ما بچه‌ها اول این تو گفتم همه فارغ التحصیل نمیشن. همونطور که 10% پذیرش داریم، یه حدود 50-60% هم graduation rate همونه. خب یعنی همه فارغ التحصیل نمیشن. اونایی هم که فارغ التحصیل میشن، مدرک فارغ التحصیل روبیکم رو میگیرن. زیر مدرک هم نوشته شده که این مدرک فقط با توصیه نامه ارزشمنده. یعنی بچه‌ها میدونن که باید تاش با یه توصیه نامه یا ما میدیم بهشون. یعنی مثلا سهیل میخواد برای شرکتش جونیور مثلا اینترن وب دیولپر یا اپ دیولپر بگیره، میاد از سعید میپرسه، از روبی هم میپرسه که آقا فلانی چه شکلیه. خب و ما اونجا توی توصیه نامه می‌نویسیم که اینه درست. و اون کوالیتی ها و اون میجرهایی که گفتی اونجا همش گفته میشه که این فرد برای این پوزیشنی که شما میخواین خوبه یا نه، حالا مهارت سخت خوبه یا نه، همچین کیفیت هایی هم داره، ما توصیهش میکنیم یا نمیکنیم. اوکی. حالا این از کجا میاد این میجرها؟ از شناخت من میاد، از شناخت حنانه میاد، از مشاورهای فردی بچه ها میاد، از معلم ها میاد. اینا همه کسایی هستن که روزانه با بچه ها ارتباط دارن و در واقع هیچ چیزی پنهون نمیمونه که این فرد چه کسی هست و این هم منتقل میشه به اون کسایی که میخوان با بچه ها کار بکنن و بچه ها این رو خیلی خوب میدونن که این توصیه نامه رو میخوان، واجبی که داشته باشن. خب سعید، من به عنوان یه سال آخرم دوست دارم ازت بپرسم که نقش بقیه آدمایی مثل ما و جامعه تو این کاری که شما دارین میکنین چیه؟ ماها چطوری میتونیم به شما کمک کنیم؟ ماها چطوری میتونیم شما رو انیبل کنیم؟ ماها چطوری میتونیم شما رو ایمپاور بکنیم؟ همین کاری که الان کردی سهیل، دمت گرم که وقت گذاشته با من گپ بزنی و فکر میکنم این کمک بزرگی بود. ولی برای اینکه سوال رو بهتر جواب بدم، کاری که روبیکم میکنه
و توش خوبه، اون سری منابع یا ریسورس هایی که این ور اون ور پراکنده هستن رو داره جمع میکنه یه جا دیگه. سهیل هست، فلانی میتونه منتور باشه، یه لپتاپی از فلانی بگیریم بدیم به این یکی، یه معلمی رو پیدا بکنیم، از یه کسی شهری آموزشی مثلا یه کسی رو پیدا بکنیم، اینها رو جمع میکنه و متمرکز میکنه برای یه سرویسی. خب اگر شما میتونین، اگر یک کسی میتونه به روکم لپتاپ بده، یک لپتاپ واقعا یک مدرسه آنلاین هستش که 10 سال یا بیشتر زنده میمونه و 10 نفر باهاش میتونه آموزش ببینن یا بیشتر. این یه راهه. دوم راه این هستش که اگر شما میتونین شهریه هر کسی رو بدین، خیلی هم کمه، $20 $25 در ماه برای این همه آموزش برای هر فردی، این هم کمک بزرگیه. صحبت کردن در مورد رویکم خیلی به ما کمک میکنه. ببین اون پدر مادره یه جایی باید به ما اعتماد بکنه و اگر رویکم رو بشناسن آدم‌ها، اون اعتماد خیلی راحت‌تر شکل میگیره و اون خیلی فرق داره که من سعید بیام توی یه جایی آموزش ببینم که هیچکی نمیشناسه تا اینکه خیلی‌ها میشناسن. وقتی خیلی‌ها میشناسن من هم انگیزه اینو دارم که آقا من واقعا میخوام اینجا فارغ التحصیل بشم. بنابراین صحبت کردن در توی پیدا کردن بچه‌ها خیلی ما سختمونه که بچه‌هایی که کمتر بهره مند هستن، خصوصا اقتصادی و جغرافیایی رو پیدا بکنیم. از این جاها کمک میگیرم اینها، ولی این صدا باید خیلی بلند باشه که به اونها برسه. خب و همیشه هم من اینطوری هم که آیا فرد بهتر و مستعدتر یا نیازمندتر از این بوده یا نه، که همیشه هم بوده ولی من بهش دسترسی نداشتم. خب و طبیعتا اون کسی هم که امکانات کمتری داره صدای ما رو دیرتر میشنوه یا سخت‌تر میشنوه دیگه. اینجا هم جایی هستش که میشه کمک کرد. سهیل، ما فکر میکنم که بچه‌ای که از رویکم تموم شدن، فکر میکنم که فکرم درسته، بچه‌ای که رویکم تموم شدن، من با این کیفیت هایی که این سابقه‌ای که دارم بهشون میبالم. آدم‌هایی هستن که فکر میکنم میشه به روشون حساب باز کرد. اگر یه شرکتی هستن توی ایران که نیاز به جونیور تک تالنت دارن، بچه‌ها رو میگن گزینه خوبی هستن. کسایی هستن که میشه روشون حساب باز کرد، میشه یه سری تسکای کوچولو داد و از اون مهمتر این رو متوجه هستن که وقتی بهمون یه فرصتی داده میشه قدردانش باشن و اون درون مایه خیلی برای یه شرکت میتونه خوب باشه که اوکی من میتونم روی این فرد انرژی بذارم، تهش پیشم میمونه. بچه روبیکن اینطوری هستن، اگه پوزیشن اینترنشیپ دارن یا دنبال کارآموز هستن، بچهای روبیکن کارآموزای خیلی خوب میتونن باشن، هم خوش انرژی هن، هم کار بلدن، هم حرفه‌ای هستن. اونجا هم جایی هستش که میتونن کمک بکنن. آخرین چیزی که میتونن به اون کمک بکنن و در لول سهیل و آدم‌هایی هستن که دیگه الان میشه گفت لیدرن، اون منتورشیپ هست. حالا دیگه مثلا یه سری از بچهای روبیکن که مثل حنانه هستن یا هستی و بصیرا و طلا و امیرحسین، اینها تی ای بودن تو روبیکن، مدیریت رو کمی بلدن. من سعید دیگه چیزی ندارم بهشون بدم. الان یه سری چیزای بیشتر لازم داره، کمک‌های بزرگتر لازم داره. اینها یه سری آدم‌هایی هستن که خیلی میتونن برن بالا و فقط منتورشیپ لازم دارن. فقط 2 هفته یه بار یه جلسه 2 ساعته که باهاشون صحبت بشه، اون دورنما رو منتوره داشته باشه و کمک بکنه به این دانشجوها که اوکی به اون سمت داریم حرکت میکنیم، الان که به اون سمت داریم حرکت میکنیم این پله هاست، با فلانیا قرار میت بکنیم، فلان فرصت ها در دسترسه. گاهی وقتا هم دستشو بگیره با سهیل معرفی بکنه که خب اینم فلانیه، یعنی اون نتورکر هم شاید بتونه بسازه. و این سهیل تهش به همون برمیگرده دیگه. تهش هدفی که داریم، تهش اینه که آقا میخوایم یه جای بهتری باشه دیگه، تهش به اون برمیگرده. من واقعا اعتماد دارم که گفتم که تو هر کار خیر و خوبی که داریم میکنیم یه ریز خودخواهی مثبت هم وجود داره. اینی که دنیا بهتر بشه، خب خودخواهی خود ما هم هست، ما هم دوست داریم دنیا بهتری باشیم دیگه. آره. من واقعا باور دارم که تهش به اون برمیگرده. قبل اینکه تمام بکنیم، من سعید و حالا روبیکن فکر میکنم که آدم‌های واقعا خوش شانسی هستیم که با کسایی که داریم کار میکنیم
آدمای باحالین، از سهیل گرفته، از علی که اینجا هستش گرفته، از بقیه، از دانش آموزا گرفته تا داوطلبایی که توی روبیکمپ هستن تا مشاورهایی که به من مشورت میدن، خیلی آدم‌های باحالین که اگر نبودن روبیکمپ اینجا نبود. واسه همین من خیلی دلگرمی بزرگه که اینقدر آدم خوب هست و خود منم خیلی حال میکنم، خیلی خوشحالم که روبیکمپ وجود داره، به خاطر اینکه من که تو ایران زندگی میکردم اینقدر آدم باحال نمیشناختم، ولی به خاطر روبیکمپ بعد تو یه کسایی پیدا میکنی که چقدر با کیفیتن. ایول حنان اومد و اینم دوست داشتنیه، اینم خیلی دوست داشتنیه. من یه چیزی اضافه بکنم اونجا، ما اگه سراغ صحبت حنانه نرفتیم به خاطر اینکه دیسکانکت شده بود حنانه و الان دوباره برگشت و حنانه ما با سعید کلی دیگه گپ زدیم و سوالی که بخواستیم از تو هم بپرسیم و از سعید پرسیدیم در رابطه با آینده روبیکمپ، ولی دوست دارم از زبان تو هم بشنوم که فکر میکنی روبیکمپ مثلا بعد از توی یه آینده نچندان دور به کجا میرسه؟ مثلا توی 5 سال آینده فکر میکنی روبیکمپ چه شکلی شده؟ توی 5 سال آینده یه چیزی که برای من خیلی بولده اینه که من فکر میکنم همیشه توی روبیکمپ میمونم. حالا اگر که اون مفید بودن لازم رو هنوز داشتم توی روبیکمپ میمونم چون واقعا دوستش دارم، ولی توی 5 سال آینده یکی از دانشجوها مدیر اصلیه و بقیه هم توی مدیریت روبیکمپ همکاری میکنن. بخش مدیریت کامل با بچه‌های روبیکمپه. من دوست ندارم که روبیکمپ خیلی بزرگ بشه، یعنی بعضی وقتا که میگن روبیکمپ 1000 نفره بشه، من خیلی به این فکر نمی‌کنم که اوکی خیلی بزرگ بشیم و یه سازمان خیلی پر جمعیت بشیم. من فکر می‌کنم که از هر استانی اگر که 5-6 نفر داشته باشیم، حالا چیزی که الان تو فکر ماست اینه که 2 نفر داشته باشیم که نهایتاً تا سال بعد بهش میرسیم، ولی فکر میکنم 5-6 نفر از هر استان داشته باشیم کافیه و دانشجوها که اینطوری میشن. اگر که حالا توی تکنولوژی چیز دیگه اضافه شد، فکر میکنم اون رشته توی روبیکمپ هم میاد و به اینم فکر میکنم که وقتی که از فکر کنیم توی یه استان 5 نفر توی یه سال، بعد سال پیش هم دیگه بودن 10 نفر توی روبیکمپ بودن، بعد من فکر میکنم کسی که 1 ماه هم توی روبیکمپه با بقیه فرق میکنه، حالا به خاطر اون سیستمی که توش قرار میگیره، ولی توی همون مدت کوتاهی هم که توی روبیکمپ بودن میتونن که توی اون استان تاثیر بذارن و شاید توی کل ایران یه تاثیر بزرگ بذاره روبیکمپ. من یه سوال از سعید پرسیدم، از تو هم میخوام بپرسم حنانه، که ما چطوری میتونیم به مجموعه روبیکمپ کمک کنیم؟ چه کاری چه انتظار یا چه، حالا انتظارم نه، ولی اگه جامعه بخواد با شما ارتباط برقرار کنه باید با کی تماس بگیره؟ چطوری باید کمک بکنه؟ چه تیپ کمک‌هایی میتونه بکنه؟ آیا کمک‌ها مالیه؟ آیا کمک‌ها معنویه؟ چطوری ما میتونیم کمک کنیم بهتون؟ من فکر میکنم که کمک‌ها هم مالیه هم معنویه، یعنی که نمیشه که حالا اون بکن به اون کمک مالی که قطعا روبیکمپ نیاز داره، چون که فکر میکنم روبیکمپ نیاز داره که خیلی پول داشته باشه، کلاسایی که میذاره، دوره هایی که برگزار میکنه و اینا، ولی از لحاظ کمک‌های معنوی هم همین معرفیش به بقیه، اعتماد خیلی مهمه. وقتی که یه پیجی مثل شما روبیکمپ رو معرفی میکنه، اون اعتماد خیلی میره بالا. یه نفر که میبینه شما دارید معرفی میکنید، بعد میگه که اوکی یه پادکست خفن مثل طبقه 16 داره روبیکمپ رو معرفی میکنه، پس از یه سری فیلتر ردش کرده و داره تاییدش میکنه که معرفیش کرده یا معرفی بقیه. یه سری کمک هم حالا توی خود قالب روبیکمپ وجود داره. بچه ها منتور دارن، منم دارم. آدم هایی که حالا توی تکنولوژی اینا هستن میتونن منتور بشن. آره کمک خیلی زیاد میشه کرد به نظرم. شاید بزرگترینش همین معرفی روبیکمپ باشه. منتور من شهرزاده. بعد طریقه آشناییش سعید من و شهرزاد رو به هم معرفی کرد. یه سری ویژگی ها در من و شهرزاد مشترکه، یعنی خیلی ویژگی مشترک زیاد داریم. نوجوانیمون خیلی به هم مرتبطه، یعنی یه
چیزایی که من میگم انگار خاطر است برای شهرزاد و یعنی هر هفته ما با هم صحبت میکنیم. من فکر میکنم کار شهرزاد بیشتر برای من اینه که توی مسیر باقی بمونم و از مسیری که دارم منحرف نشم. فکر میکنم بزرگترین کار منتورا واسه آدم‌ها اینه. بسیار عالی. سعید، حنانه و علی، شما هم که توی این مدت با ما بودین دمتون گرم. سعید و حنانه واقعا کار مهمی دارین میکنین. یعنی من واقعا پا میشم کلا از سر برمیدارم براتون دست میزنم که این وقت رو گذاشتین و انرژی رو گذاشتین و واقعا هم همونطوری که سعید گفتی بهتون برمیگرده، به هممون برمیگرده. امیدوارم که دنیای بهتری بسازیم، دنیا رو حداقلش از اون چیزی که اومدیم توش بهتر بذاریم پیش رومون و ازش بریم بیرون و امیدوارم که کارتون ادامه پیدا بکنه. مطمئنم هستم که اینطوری هست و حالا ایشالا بزرگتر بشه، نه از نظر تعداد بلکه از نظر ارزش آفرینی و ایمپکتی که میتونین تو دنیا بذارین. و حالا براتون آرزوی موفقیت میکنم و امیدوارم که آدمایی هم که گوش دادن باهاتون کانتکت بکنن و هر کی به هر نوبه‌ای که میتونه حتی با شیر کردن یه استوری کوتاه ازتون حمایت بکنه. دمتون گرم بچه‌ها. خیلی خوب شد که با هم صحبت کردیم و ممنونم. هنه دمتون هم گرم. موفق باشی دختر. مرسی از دعوتت.